یکی میگه که مثلا شما در مورد حجاب بحث گذاشتید، آیا احکام الهی قابل گفتگو هستند؟ یکی دیگه میگه مگه پوشش آدما باید کسی در موردش گفتگو بکنه؟ شما به چه حقی در مورد این گفتگو گذاشتید؟ آیا شما خط قرمزی ندارید؟ بشر باید همیشه پوشیده باشه. برخی شما رو پروژه وفاق میدونن، برخی رسانه اصلاح طلبی میدونن، برخی که پایداری نزدیکترن به ویژه شما رو حتی پروژه نفوذ میدونن زیر نام وفاق. مخاطب عام ممکنه تخمینش این باشه که شما مجوز امنیتی داری برای کاری که داری میکنی. خیلی اوقات من از خودم میپرسم که مثلا من اینو چجوری میتونم اثبات کنم؟ از نزدیکان رسانه‌ای که به شما همین اتهام ها رو میزنه مهمان دعوت میکنید. پارسال به ما میگفت اینا عامل موسادن، بعد الان به ما میگه اینا مثلا عامل سیستمن. خودت شفاف بگو عامل کدوم. ولی شما مهمان‌هایی داشتی مستقیم دارم میگم پروپاگاندیستن در نازل‌ترین کیفیتش و یک ماله در دست داره و فرق نمی‌کنه چه اتفاقی میفته، میکشه روش. پرسش ایجاد میشه که چرا شما این رو دوباره دعوت کردی؟ بعضی موقع ساعتمو وسط برنامه باز میکنم میذارم زیر پام. دلیلش اینه که این هی داره هشدار ضربان قلب بالای 120 میده. توضیح بدم، بگم، نگم. همه میدونن اینو. یعنی من واقعا بعضی جاها میخوام میکروفون رو پرت کنم. آقای فاضلی دعوت کن برات پرت کنه. بین آزادی و برابری کدوم انتخاب کنی؟ سپاسگزارم مهدی احمدی عزیز، مخلصم. میزبان همیشه صبور آرام رو صندلی مهمان. یکم چالش ایجاد بکنیم امشب با هم. در خدمتت هستم. سپاسگزارم که دعوتمو پذیرفتی. خیلی برام مهم بود که با هم گفتگو بکنیم. باعث افتخاره. میزبان گفتگوهای خیلی مهمی هم هستی، سهم مهمی هم داری الان تو رسانه، به ویژه تو ژانر سیاسی. حالا میپردازیم به این که چی شد که به این نقطه رسید. برام خیلی مهم بود که بتونیم با هم گفتگو بکنیم، یکم واکاوی بکنیم ذهن میزبان این برنامه رو، ذهن سی او شو، که ببینیم چی تو ذهنش میگذره، چرا اصلا. برای همین من ترجیح میدم از مسیر فکریت شروع بکنم. میدونم که راجبش صحبت کردی توی پادکست کار نکن اگه اشتباه نکنم، ولی خب چون ما هم مخاطبانمون ممکنه کار نکن رو دنبال نکنن، میخوام این بیقراری درونیت رو یکم واکاوی بکنیم که چی شد که از فیزیک رفتی سمت فلسفه، از فلسفه اومدی تو رسانه. اول ممنون که دعوت کردی. عرض کنم خدمتت که من ورودم به فیزیک خیلی ناشی از یه نوع کنجکاوی بود، طبیعتاً کنجکاوی های فیزیکی. بنا به دلایلی انتخاب کردم و اون مسیر رو رفتم و اون موقع هم خیلی من علاقه به فیزیک نظری و اینها داشتم. سنخ کنجکاوی هم اونجوری بود، نظری بود، خلاصه تئوریک بود. ولی من به مرور زمان متوجه شدم که در واقع چیزهای فراتر از فیزیک، فراتر منظورم ارزش گذاری نیست. من خیلی ارزش زیادی برای فیزیک قائلم، برخلاف طیف بزرگی از کسایی که تو حوزه علوم انسانی کار میکنن. مسخره‌مون میکنن معمولا علاقه‌مندان به فیزیکو. آره، من هرچی میگذره احترامم به فیزیک بیشتر میشه. ولی خب فهمیدم که حوزه های دیگه ای هست. من اگه بخوام بهتر بفهمم که تو چه جهانی دارم زندگی میکنم، باید در مورد اونا. ورودم به این حوزه ها با یه حیرت خیلی زیادی شروع شد. طیف گسترده ای از نظرات تو حوزه های مختلف. تو فلسفه، حالا من خودم که رفتم رشته فلسفه، ولی خب تو علوم سیاسی بود، توی الهیات بود، تو اقتصاد بود. الهیات حتی؟ آره، تو اقتصاد بود. و این دسته بزرگ از موضوعات، سوالی که برای من پیش اومده بود این بود که خب من اینا رو چجوری باید انتخاب کنم؟ مکانیسم درست انتخاب کردن چیه؟ و ذهن منم خیلی گفتگویی بار اومده بود. یعنی ما توی دانشکده فیزیک شریف هم اغلب کسایی که وارد میشن دیگه تو فیزیک نمیمونن، یه محیط خاصی داره. حداقل من تو اون موقع که بودم اینطور بود. زیاد حرف میزنن، زیاد کلنجا میرن با هم دیگه، زیاد بحث میکنن. منم ذهنم خیلی گفتگویی بار اومده بود. یعنی روزانه به یه چیزایی فکر میکردم. یه تعداد دیگه رفقام بودن، اونام فیزیکی بودن، حالا بعضی از بچه ریاضی هم اینطوری بودن. می اومدیم میشستیم مثلا تو
بالاخره یا تو دانشکده یا توی محیط‌های دانشگاه بحث می‌کردیم ببینیم خب بین این انواع دوگانه‌های مختلف کدوم باید انتخاب کرد. خوبم شکل میگیره چون ذهن علت و معلولی دارن اونایی که علوم پایه‌ای مدل میخونن. آره. و این یواش یواش علاوه بر این که این یه مسیر شخصی برای خودم شد، حالا تغییر رشته دادم و اینها، احساس کردم این ممکنه برای بقیه هم کار کنه. یعنی آدما ممکنه که تخصص در حوزه‌های مختلف علوم انسانی لازم نداشته باشن، ولی طبیعتاً به عنوان انسان و شهروند داشتن دانایی‌هایی در این حوزه‌ها و همینطور داشتن توانایی نقادی در این حوزه، حالا تفکر نقاد، ذهن نقاد، حتما بهشون کمک میکنه که هم انسان بهتری باشن هم شهروند بهتری باشن. و چون خودم به شکل گفتگویی وارد این حوزه ها شده بودم، احساس میکردم این برای بقیه هم احتمالاً کار بکنه. یعنی اگر با یه سوالی شروع بکنن، در پاسخ به اون سوال نظرات مختلفی رو بشنون و بتونن انتخاب بکنن. لزومی نداره آدما بخوام برن سرفصل‌های علوم انسانی رو بخونن. میتونن به شیوهی که اهالی علوم انسانی تو حوزه‌های مختلف فکر میکنن فکر کنن از طریق دیدن گفتگو، مواجهه با گفتگو یا گفتگو کردن. این بود که خب در واقع شد نسل اول تولیدات آزاد که اونا گفتگوهای مفصل چندین جلسه‌ای و ارائه. سال 92 شروع شد، درسته؟ سال 92 شروع شد و این تا سال 1401 اومد، تا نیمه 1401 اومد. حتی با قطعی‌های فراوان دیگه، چون گفتگو مخصوصا اگر تو موضوعات در واقع پرچالش باشه موانع براش زیاده. چندین بار این متوقف شد، ولی در نهایت از 1401 نیمه دوم 1401 در قالب رسانه کارشو ادامه داد یا به شکل جدیدی شروع کرد که در واقع باطنش همچنان گفتگو بود و منم نقشم اونجا این نیستش که فقط مجری باشم. تو خیلی از اون موضوعات یا تو حین جلسه یا تو پیش تولیدات اون جلسه من با کنجکاوی‌های اون موضوع جلو میام و واقعا دوست دارم بدونم که مهمونا در برابر سوالاتی که همیشه دورادور ازشون طرح می شده و میتونستن بهش جواب ندن، حالا در برابر اون کسی که منتقد جدی اونهاست، نه یه مجری معمولی، میتونن از پس سوالات اون بر بیان یا نه، میتونن فرار کنن یا نه. آره میتونن فرار بکنن. این آزمونه برای من آزمون همیشه جذابی بوده و فکرم میکنم واسه آدما هم مفیده اجمالا و این بوده آزاد دغدغه شخصی من و اون کسایی هم که تو الان آزاد کار میکنن همشون تقریبا یه چنین ماجراهایی دارن. مثلا روح بنیانگذار یه مجموعه معمولا توی فرایندش موج میزنه، یعنی قابل تشخیص هستین که کنجکاوی. الان بیشتر خود توی کنجکاو میدونی کماکان یا یه فعال فرهنگی؟ بستگی به موضوعاتش داره. تو بعضی از موضوعات احساس میکنم که یعنی من خودم یه جنبندی‌های نصف نیمه‌ای دارم، تلاش میکنم خیلی دخیلش نکنم تا حد امکان. طبیعتاً اغراق اگه بخوام بگم اصلا دخیلش نمیکنم، ولی تلاش میکنم اون موضوعات به شکل استانداردی ساماندهی بکنیم. تو بعضی از موضوعاتم واقعا من و بچه‌ها، این تقریبا همه بچه‌ها این مدلین، هر کس تو یه جاهای جمع‌بندی داره، تو یه جاهای کنجکاوی داره، سوال داره. کنجکاوی هم اینم یه کنجکاوی یه بعضی موقع یه بار فانتزی داره، یعنی مثل دانستنی ها این نیست. بعضی موقع این کنجکاوی روان آدمو تحت فشار قرار میده، چون شما توی دنیای زندگی میکنی که باید انتخاب کنی، تصمیم بگیری، چه به عنوان شهروند چه به عنوان یه فعال مدنی، ممکنه توی جایگاهی سیاستمدار، اقتصاددان، هر کدوم از اینا. کنجکاوی نمیخوام اینو تبدیلش بکنم به یه چیز روزمره کم اهمیت. سوالات واقعی هستن که نیاز به پاسخهای واقعی دارن. الان من تو بعضی جاها، حالا بنابر تجربه‌ام، یه جمع‌بندی دارم، تو بعضی موقع‌ها برنامه‌ها اینجوریه که واقعا میخوام بدونم که چی میگذره تو اون حوزه، اینجوری انتخاب میکنیم. نه پیش اومد برنامه‌ای که همین اخیراً در
تو قالب زمانی دارم میگم که الان دارم گفتگو میکنیم نه زمانی که پخش میشه در رابطه با بحران آب و اینا که پخش شده و کاملا من حس میکردم که خب من شوکه بودم تو برنامه. تا حالا ندیده بودم همچین چیزی ازت، تا حالا این مدلی رو ندیده بودم چون همش در حال تعجب این بود. اولین برنامه‌ای بود که ما با موضوع بحران آب داشتیم، خیلی قدیم‌تر می‌خواستیم شروع بکنیم. اصلا پوزیشن نشستنت هم فرق کرده بود، نمیدونم دیدین اومده بودی جلو. آره من موقع‌هایی که خیلی کنجکاویم گل بکنن بچه‌ها بعداً بهم میگن من اینو میدم جلو و یه گام میام جلوتر میشینم. تو اون برنامه من یعنی نمیدونستم سوال دیگه چی باید بپرسم، خیلی عجیب بود واقعا. خودش داشت پیش میرفت برنامه دیگه داشتم گوش میدم، خیلی خیلی عجیب بود. آره خیلی عجیب بود. بنابراین رسالتی که احتمالاً آزاد تعریف کرده گفتگوه دیگه، درسته؟ گفتگوه، توسعه فکر نقاده. اومده چیزی رو اصلاح بکنه یا چیزی رو بسازه. برای کی؟ برای ایران. نه برای مخاطبش. آره برای مخاطب. کدوم مخاطب؟ ما دسته های مختلفی، آزاد دسته های مختلفی از مخاطب داره. از ممکنه یه مثلا دانشجوی سال اول دانشگاه باشه که میخواد با یه سری چیزا آشنا بشه. در واقع اینا یه دسته‌بندی‌های کسب و کاری داره، ولی من دارم تلاش میکنم خیلی چیز توضیحش بدم، راحت توضیحش بدم. یه دانشجوی سال اول دانشگاه به نظرم خوبه با دیدگاه‌های مختلف آشنا باشه، ایراداتی که بهشون وارده رو بدونه، بتونه انتخاب کنه. این خوبه. افرادی که یه ذره سنشون بیشتر میشه، اینا به عنوان در واقع و نیروهای مؤثرتری در جامعه میشن. اینا میتونن کمک بکنن ایده های خوب که توی این گفتگوها خودشون رو نشون میدن، خودشون رو تو جامعه بیارن بالا. این میشه فایده‌ای که برای بخش فعال جامعه داره. هر جامعه یه بدنه سیاستگزار داره، سیاست پژوه داره. اونا هم جزء مخاطبای آزادن. فکر میکنی؟ تأثیری هم روشون میذاره فکر میکنی؟ این خیلی این برای من تو دامنه‌های مختلفش هر چی به پایین نزدیکتر باشه بیشتر، هر چی به بالا. همون اینجا میزان تاثیرگذاری برای من میشه چالش. اینکه آزاد داره گفتگو میکنه. یه زمانی من میدیدم که گفتگوهای آزاد خیلی نظری تر بود. فکر می‌کنم در ابتدا که شروع کردین بیشتر نظری بود، یا حتی آزاد فکری یه وقتا من چارچوب نظری تری داشت که خب یه مقدار نخبگانی تر بود، احتمالاً مخاطبش مخاطب دانشگاهی بود. ولی امروز خب یکم سیاست توش وزن سنگین تری داره به واسطه اتفاقاتی که الان میفته دیگه. یعنی و این خیلی برای من نمیدونم، این بعد از این خوشحال بشم، بعد از این ناراحت بشم. راستشو بخوای این که اینقدر نیاز از جامعه بخوایم که سیاسی باشه، سیاسی فکر بکنه، من هم خوشحالم میکنه بابت این که خب به هر حال جامعه کم به سرگذشت خودش میتونه حساس‌تر باشه، باید باشه، یعنی واقعیت با این وضعیت. و هم از جانبی غم انگیزه برای من که چرا اینقدر باید درگیر سیاست باشه. چرا باید به چیزایی فکر بکنه که اصلا شاید هیچ سهمی بعضی اوقات در وقوع یا عدم وقوعش نداره و فقط براش اضطراب روانی بار خواهد کرد روی دوشش و در انتها آخر هم تماشاگر خواهد بود، هر چقدر هم که نسبت بهش دانش داشته باشه. و اینجا سوال برای من به وجود میاد که آزاد تو کجا تأثیر داره میذاره؟ چون به عنوان مثال برنامه که راجع به آب گفتگو کردید، همین که خیلی هم جالب بود که من توی موقعیت دیدمت که تا حالا ندیده بودمت، یه وقتا با دهان نیمه باز. مخاطب این کیه؟ مخاطب اینو سیاستگزاره باید باشه دیگه. کیه؟ بیاد تو سیاستگزار دو تا بخشو از هم جدا بکنیم. یه بخش اون بخشی از سیاستگزاریه که دیگه شما به اینها میگین در واقع نیروهای سیاسی. نیروهای سیاسی که داره تصمیم گیری های سیاستی هم میکنه. مثلا داره فکر میکنه که انرژی چطور باشه، آب چطور باشه. و من فکر میکنم ما رو اینا اثر زیادی نداریم. چرا؟ چون اینا نظام ذی‌نفعان بیشتر برشون حاکمه. مثلا ممکنه برنامه رو ببینن سر کنجکاوی. یه جای اونقدر ایدئولوژیکه که حتی ممکنه ذی‌نفعان هم توش خیلی تاثیر نذارن، یا یه سری چیزای چارچوبه متسلبی داره متاسفانه اینا. خوب اما یه 2-3 گام پایین‌تر معمولا کشورها یه سری بدنه‌های کارشناسی دارن، نهادهای کارشناسی دارن.
مثلا ممکنه یه بخشایی از دانشگاه ها باشند، پژوهشگاه ها باشن، اندیشکده ها باشن. بعضی از نهادها بخش های متولی پژوهش و سیاست پژوهی دارن که یه آدمایی مثل من و تو توش کار میکنن، حالا با یه سری محدودیت ها. اینا معمولا تو اون نظام ذی‌نفعان هنوز به اون شدت وارد نشدن. فکر میکنم روی اینا اثر گذار. از طرف دیگه خب بدنه بخش مطلع و فعال جامعه وقتی از موضوعی آگاه بشه میتونه از اون ناحیه یه فشار گفتمانی وارد بکنه. این میتونه اثراتی داشته باشه، گاهن میتونم نداشته باشه خیلی اوقات، ولی خب آزاد این چنین اثری داره. اگر ایده خوب، ما امیدواریم که یعنی این گفتگوها یه فرصتی باشه اون ایده هایی که تو این نظام منافع نمیتونن بیان بالا، تو فرصت گفتگو بتونن خودشون نشون بدن، امکاناتی به دست بیارن. امکانات منظورم یه بدنه گفتمانی، یه نیروی گفتمانی به دست بیارن، یه اثراتی بذارن دیگه. اثراتش خیلی گاهن خیلی خوب باشه میان مدته. بنابراین من نمیتونم بگم آزاد تنها مخاطبانش همینجوری مثلا آدمای عادی مثل مان. خیلی اوقات یا بعضی اوقات، خیلی اوقات نگم، بعضی اوقات در واقع تا سقف بدنه کارشناسی میره جلو، تا سقف بدنه کارشناسی. بیش از اون بره جلو خیلی خوب نمیشه. چیش خوب نمیشه؟ تبعاتش دیگه چیز میشه دیگه. ببین بالاخره یه نظام ذی‌نفعانی هست که اون نظام ذی‌نفعان اگه بخوام شفاف بگم، یعنی هر موضوعی که یه کنشگر سیاسی، یه تصمیم گیر سیاسی، یه اهل قدرت داره توش انتخابی میکنه، طبیعتاً تابع فشار ذی‌نفعان مختلفه. بله. مثلا میخواد بگه که من قیمت انرژی رو ببرم بالا، این روی سری اثر مثبت میذاره، روی سری اثر منفی میذاره. آبا این کارو بکنم، از اینجا بدم اینجا. بنابراین خیلی اوقات اونا تو این چارچوب تصمیم گیری میکنن و معادلاتی که تو اون چارچوب حاکمه با معادلاتی که تو چارچوب گفتگو حاکمه، اینا اغلب اوقات شبیه به هم نیستن. تلاقی هم ندارن یه جایی اصلا. به خاطر همین این وقتی به هم برخورد بکنه خیلی چیز نداره، خیلی اثر خوبی نداره. گفتی که سعی میکنید به اون دسته از افرادی که شاید تریبونی ندارن که بین این تعارض منافع بتونن یه نقطه‌ای روی بدنه گفتمانی پیدا بکنن که بیان و صحبت بکنن و بعد از اون یه جامعه مخاطبی رو هم تحت تاثیر قرار بدن، بهشون شما تریبون میدید. چند درصد گفتگوها اینجوریه؟ نه، این برداشت درستی نیست. منظورم شخص نیست. یعنی گاهن افرادی هستن که ممکنه کمتر شناخته شده باشن، تو گفتگوها حاضرشن بیشتر شناخته شده باشن. من منظورم شخص نیست. منظورم مثلا بذار مثال واضح بزنم. ببین، آزاد یک رسانه مستقله به من میگه. بنابراین این پرسش ایجاد میشه آیا تمام طیف‌های فکری اونجا حضور داشتن، تونستن بیان آزاد داشته باشن؟ به عنوان مثال شما ATS داشتید تو برنامه‌تون؟ آره این که بوده. بازخورد چجوری بوده؟ برخوردی شده؟ میخوای من اول یه چارچوب بگم؟ آره بگو. که اینا رو ما چجوری داریم مدیریت میکنیم. خواستم از این جلوگیری بکنم که راجع به شخص صحبت نمی‌کنم. بوده یه گفتگویی ما داشتیم در مورد مسئله شر بود، شر و خدا ناباوری. یه مجموعه گفتگو هم ممکنه اگه بشه از اون، چون بعضی از گفتگوهای ما سریالیه، کسایی که دنبال کرده باشن، من اون سریالی ها رو هم خیلی بیشتر دوست دارم و دوست دارم مخاطبم اونا رو بیشتر دوست داشته باشه. بعدش اینه که بازدیدا معمولا افت میکنه. آره دیگه، از یه جا بعد افت میکنه، ولی فرصت بیشتری برای تعمیق میده. اینو همیشه به مهمونا میگم این جلسه اول راند قلقگیریه، تازه پیدا میکنین همدیگه رو. از جلسات بعده که شما میتونین خوب با هم گفتگو بکنین. کسایی که گفتگوهای چند جلسه‌ای رو دنبال بکنن حتما متوجه این میشن. ببین، ما تو آزاد به عنوان یه ایدئال واقعا دوست داریم که همه دیدگاه ها رو
بتونیم پوشش بدیم. چند تا عامل میاد میزان پوشش رو تحت تأثیر قرار میده. یه عامل مثبته که در واقع شما ببینید این چقدر اثرگذاره. اینم بگم تو آزاد شاید بیش از این که اون جهت اثبات یک دیدگاه اهمیت داشته باشه، نقد یه دیدگاه اهمیت داره. به خاطر همین اون گفتمان‌هایی که زور بیشتری دارن طبیعتاً توی آزاد در وضعیت انتقادی بیشتری قرار میگیرن. پس ما میگردیم ببینیم مثلا میگیم دیدگاه X این الان بسیار مؤثره. یعنی ما به عنوان مثلا یه شهروندان مثلا 80-90 میلیونی یک کشور بسیار تحت تأثیر این دیدگاه هستیم. خوب از زاویه‌های مختلف مورد نقد قرار بگیره. خب این یه سهمی. ممکنه یه دیدگاهایی نه اثراتشون اثرات محدودتری باشه یا بلند مدت‌تر باشه. تو اینجا من با اون نکته‌ای گفتیم ما چرا مسائلمون سیاسی، یعنی انقدر سیاست درگیریم، با اون بخش منفیش همدلم که اهمیت سیاست باعث میشه که بیش از اون چیزی که لازم باشه موضوعات دارای اهمیت بلند مدت در حاشیه قرار بگیرن. یه مجموعه ملاحظات دیگه‌ای هم هست. ببینید بالاخره کسایی که توی آزاد کار میکنن یه مجموعه از علاقه‌مندی‌ها دارن. مثلا دین و اخلاق من خیلی علاقه دارم. توی سیاست خارجی هم علاقم زیاده. اینو به نظرم آدما بگردن ریشه هر دوتای اینا رو توی آزاد پیدا میکنن. مثلا ما دوستانی داریم مثلا اینا تو اقتصاد تو یه سری حوزه‌هاش مثلا اقتصاد و تحریم علاقه‌مندی دارن. این ریشه هاش تو آزاد، یعنی یه بخشی از اینم یه زمینه تیم آزاده. ما تیم آزاد رو تلاش کردیم تا حد امکان یه جورایی نماینده های طیف‌های مختلف باشن تا یه حدی، بالاخره یه جوری بتونن با هم حرف بزنن، ولی علاقهشون هم به در واقع دیدگاه های مختلف باشه. اونم طبیعتا سایه‌شو میندازه. از یه جایی به بعدم که این اثر منفیه، در واقع اینه که ما بتونیم کارو با کنترل حوزه ریسک ادامه بدیم. دوره‌هایی بوده آزاد در واقع تو باز کردن این طیف و پرونده ها خیلی سنگین و جدی وارد شده. دوره‌هایی هم بوده که اینو محدودتر کرده. این خیلی تابع شرایط کشوره. این واقع بینانه ما توی هتل زندگی نمی‌کنیم. این قبض و بست به صورت طبیعی توی آزاد وجود داره. شرایطی که جامعه پرسش‌های جدی‌تری بشه ما همین پرونده رو بیشتر باز می‌کنه. شرایطی که شرایط جامعه شرایط سخت‌تری بشه ما همین پرسش‌ها رو مدیریت می‌کنیم. اینم به خاطر اینه که احساس می‌کنیم که کار توی استقامتشه که اثرات بلند مدت خودشو. اونجا من یه چالش دارم باید. جانم بگو. این که تو داری میگی اگر جامعه سوالاتش بنیادین‌تر بشه، خب اوکی ما بستش میدیم. من اینو باید این شکلی تعبیر بکنم که اگر فضای بست دادن باشه بستش میدید. اگه اشتباه میکنم بهم بگو. هر دوتا فاکتوره. خب آره. این باعث نمیشه که شما پسیو عمل کنید؟ یعنی شما موج رو نمیسازید. خودت فکر میکنی رسانه ها، من با این سوال جواب میدم، رسانه هایی که در واقع تو سایز متوسط به پایینن چقدر واقعا تو ساختن اون موجا مؤثرن؟ ببین مثلا من تو موضوع آب احساس کردم که مثلا این دوتا برنامه که با موضوع آب در اومده الان بیرون بسیار جدی اثر داشته رو فضای عمومی جامعه در مورد آب. اما خیلی از موضوعات من فکر میکنم یه واقع بینی اینه که اینطور نیست. این واقع بینی دردناکیه، نه صرفا من بخوام به عنوان آزاد اینو بگم. این یعنی چی؟ یعنی که ما مثلا من گفتی که آزاد فکری قبلا خیلی نظری تر و بنیادی تر بود.
منم که رشتم فلسفه بود، خیلی از بچه‌هایی هم که هستن همین جورین. ولی ما این رو تغییر دادیم چون احساس و خودمون رو هم تغییر دادیم. یعنی مطالعات ما به مرور زمان اومد روی موضوعاتی که بسیار یعنی روزمره جامعه به شدت تحت تاثیر اونا قرار گرفته بود. مثلا مثل سیاست خارجی، مثل اقتصاد. اینا جاهایی که احساس میکنم آزادیه یا دیدگاه‌های فلسفه سیاسی های مختلفی که برای آینده ایران حرف میزدن. این با از فلسفه خیلی فاصله داره. یعنی ما دوست داشتیم اونجا بمونیم، ولی جامعه به شما میگه من سوالم اینجاست، اگه میتونی هم می‌داشت اونجا. آره. خیلی داره. میگه اگه میتونی جواب بدی. البته با خیلی جواب به نظرم محقه ها، خیلی جاها محقه. یه مثال من برای شما بزنم. ما یه برنامه داشتیم در مورد سقط جنین، جز موضوعات بسیار مورد علاقه خود منم هست. خیلی از کسانی که در مورد اون برنامه صحبت کرده بودن، چون سقط جنین یه سری استدلالا در مورد خود سقط جنین هست، اخلاقی، غیر اخلاقی و حدود و ثغورش. ولی ممکنه خیلی به شما اعتراض کنن آقا اصلا سقط جنین در جامعه ما به خاطر فلان شیوه حکمرانیه، به خاطر فلان موضوع اقتصادیه. شما یعنی اون موضوعی که اصلا لیترچر داره تو فضای علوم انسانی، سرفصل داره، میشه سر یک کلاس فلسفه اخلاق در مورد اخلاق کاربردی در موردش بحث کرد. اینجا مناشأ متفاوت دیگری اینجا داره. اصلا به شما میگن آقا شما به چه عنوانی میای بحث لیترچر سقط جنین میکنی؟ تو باید نشون بدی که تقصیر سیاستمدار، تقصیر سیاستگزار اقتصادی اینا چی بوده که مثلا یه بخشی از حالا من به این تصمیمه رسیدم که حالا بستر اخلاقیشو بررسی بکنم. آره. یعنی این اتفاقا شما اینجا متهم به محافظه کاری میشین. میدونی یه محافظه کاریه که شما میگی من میخوام بشنوم ببینم بقیه چی میگن، بر اساس اون کارامو هدایت بکنم. یه وقتی خلاصه پاچه خودم خیس نشه. یه وقتی هم هست نمیگیم نه اتفاقا من اگر به اون شیوهی که تو لیترچر بحث هست، تو ساختار بحث هست، من وارد موضوع بشم، آدما میگن آقا این چی کار به ایران داره؟ بیا در مورد ایران حرف بزن. اگر واقعا مدعی گفتگو هستی در مورد ایران صحبت کن. ما تلاش کردیم اونو بگیریم بکشیم تا جایی که میشه بیاریمش پایین. یعنی ما به نسبت سیاست علوم انسانی رو تنزل دادیم. البته در آزاد هیچ وقت بحث سیاسی به معنی متعارف کلمه هم تقریبا نبوده. آقا فلانی خوبه یا فلانی بده. سیاست رو هم تلاش کردیم که تبدیلش کنیم به پارادایمای سیاسی. به جای اینکه تو پستوها بخواد تعیین تکلیف بشه، عادت بکنن که تو حوزه عمومی باید تعیین تکلیف بشه. در حدی که حالا آزاد میتونه اثر بذاره. ادعای خیلی بزرگی هم روش ندارم. آره. چجوری با جامعه مخاطبانتون کنار میای؟ به خاطر اینکه به واسطه اتفاقات پرسرعتی که میفته، به ویژه تو خاورمیانه اساسا، و فرهنگ عمومی به ویژه در استفاده از سوشال مدیا توسط مردم، معمولا مردم دنبال پاسخ سریع میگردن، کمتر وقت میذارن که عمیق شن توی موضوعی، به ویژه اگر نظری هم باشه. اتفاقا که من چقدر از اون گفتگوها بیشتر هم لذت میبردم یه جایی. این مخاطبه چجوری قانع میشه بیاد بشینه؟ چه بازخوردایی از مخاطبتون میگیرین؟ و از این مهمتر چه کامنت هایی دریافت میکنین؟ ببین من وقتی برنامه رو میبینم، خب معمولا این اتفاق میفته که دو نفر از در رابطه با یک موضوع با دو طیف مختلف فکری، معمولا دیگه غریب به اتفاق اینجوریه مگر اینکه هم افزا باشه صحبتشون، میان و میشینن با هم گفتگو میکنن. یه چالش جالبی داره. هر چقدر اون فرده که هیچی، هر چقدر مخاطبه حتی نخبگانی تر میشه، سوگیریش بیشتر. یعنی هر چقدر که مخاطب، یعنی بیننده و شنونده شما، حتی این تحقیق شده راجع به این، تحصیلات آکادمیک بیشتری داشته باشه، احتمال تغییر نظرش به شدت کمتر، چارچوب فکریش متسلب‌تر، و به واسطه این که به دانش داشته و احتمالاً سیالیت کلام هم داره، پس راحت‌تر میتونه اقناع کنه مخاطبانش رو، معمولاً کمتر نظرش رو عوض میکنه.
تا برسه به اون نقطه‌ای که یک فردی مهمان شما در برنامه شد. چقدر تاثیرگذاری بین مخاطبان خودت می‌بینی؟ ببین من توی اول یه فرض و مناقشه بکنم توش. خیلی الان میگن که مردم دنبال کانتنت کوتاهن. نمیتونم تشخیص بدم که کدوم. احتمالاً اونایی که کانتنت کوتاه به لحاظ تعداد بیشتر مصرف میشه، این هیچ تردیدی توش نیست. اما شاید همونا و شاید یه گروه بسیار بزرگ دیگه، چون من خودم تحقیق نکردم نمیدونم. حقیقا راجع به اینه که میگی شده. آره. مصرف کننده های کانتنت بلند، یعنی کانتنت های لانگ فرمت، بسیار بخش بزرگی هن. من در مورد پادکست تو ایران شنیدم، نمیدونم درسته یا نه، اگه اشکالی داره اصلاح بکن، که ایران حالا بنا به دلایلی هم که میدونیم جز بزرگترین مصرف کننده های پادکست به نسبت جمعیته. یعنی وقتی نرمال بشه، بعد نرمال شدنش عدد بزرگیه. من واقعش از مخاطب آزاد، ما اون موقع که کارو شروع کردیم، برنامه ها رو شروع کردیم تو رسانه بذاریم، یه گفتگویی داشتیم در مورد اقتصاد سیاسی اکوسیستم استارتاپی، در مورد دیجیکالا بود. جز مثلا اون یکی دوتا برنامه اولی بود که ما تو یوتیوب گذاشتیم. بعد توی توییتر یه کسی کامنت گذاشته بود که این لینک این برنامه کجاست. بعد ما هم لینک یوتیوب گذاشتیم. آقا چرا کار سخت میکنی؟ فایلشو تو تلگرام آپلود کن بذار. ما اونجا توضیح دادیم، گفتیم خب بالاخره شما تو یوتیوب ببینی واسه پایداری. گفت ببین برادر من، تو مسخره نکن، این برنامه تاش 100 نفر 200 نفر به این موضوع علاقه مندن. ما هم اون موقع نمیدونستیم واقعا، یعنی احتمالا میدادیم که واقعا اینطور باشه، ولی تنها چیزی که میتونستیم بهش امید داشته باشیم این که حرف این بنده خدا غلط از آب در بیاد. من اینجوری احساس میکنم که مصرف کننده های کانتنت لانگ فرمت، ما بعضی از ماها بوده که تو آزاد بالای 2 میلیون نفر مخاطب یونیک داشتیم. این عدد با اینکه آزاد اصلا رسانه خیلی بزرگی هم نیست، احتمالاً سر و ته این محیط رو جمع بزنی توی ایران یه چیز هولوش 7-10 میلیون نفر یونیک یوزر مصرف کانتنت بلند ماهیانه وجود داشته باشه. بین 8 تا 10 میلیون نفر یوتیوب رو دسترسی پیدا میکنن معمولا. این به نظرم یعنی که فرصت خوبی. اما مخاطب چجوری عکس العمل نشون میده؟ ببین اولا به نظرم این اشتباهه که شما یک برنامه رو بر اساس کامنت داوری بکنید. شما خود دیگه استاد تو این قضايا. چون خیلیا هستن که استقبالشون رو از یک برنامه یا نپذیرفتن یک برنامه رو با رفتارشون نشون میدن. اون کسی که برنامه رو دوست نداره سری خارج میشه از برنامه، ادامه نمیده، و اونی که دوستش داره ادامه میده، نگاه میکنه. من در مجموع، و خب ما کامنت های آزاد هم، مثلا کامنت های یوتیوبمون تو سوشال مدیا دوباره اقتضاعات خاص خودش رو داره غیر از یوتیوب. کامنت های معمولا مثبتیه، یعنی در مورد بحث با هم دیگه، یا مهمونا رو مورد عتاب و خطاب قرار میدن، با هم صحبت میکنن، یا مثبتن نسبت به برنامه. شاید بگم مثلا 70-80% اینطوره. من برداشتم اینه که آدما با آزاد جلو دارن میان. یعنی ما مثلا من خودم ممکن بود یه سری موضوعات در 1-2 تا حوزه رو پارسال اگه روش کار میکردیم برای من نو بود، برای مخاطب منم نو بود. الان میذاریم همونو، اگه بذاریم برای من سر جلسه احساس میکنم بحث تکراری کهنه است، منتشرم میکنیم میگه آقا دوره این بحث گذشت، تکراری، حرفای تکراری دارن میزنن. یعنی که داره میاد جلو دیگه، یعنی شناخته، درگیر شده، بحث کرده تو ذهنش احتمالاً با اون مهمونا، و الانم باید گام بعدی رو برداریم. این خیلی تو آزاد به نظرم روشنه. بعضی از برنامه‌ها هست ما میذاریم احساس میکنیم شاید تکراری باشه، ولی میگه خب شاید خیلی هم ندیده باشن یا جمع‌بندی نکرده باشن، میذاریم. یعنی انقدر مردم گفتن آقا این بحث گذشت که میگه خب آقا الان هممون با هم همصفحه‌ایم، پس دوباره یه گام دیگه باید بریم جلو. به خاطر همین اون بخش در واقع پیش تولید آزادم، یعنی تو دنبال کردن دائم مسائل و اینام، اون کم کاری بکنه خودشو نشون میده، معمولا هم فعاله. در رابطه با مناقشه که کردی پاسخ من دارم.
حالا لینک اون تحقیقات رو تو دیسکریپشن اد میکنم که نشون میده که در مقیاس عمومی آدم‌ها به شدت سخت پلتفرمشون رو تغییر میدن. آره یعنی پلتفرمی که آدم سخت عوض میکنه. دنبال کننده اینستاگرام دنبال کننده اینستاگرامه، آره. دنبال کننده یوتیوب دنبال کننده یوتیوبه. حتما که اینجا جابجا خواهند شد با هم و این رو از جنس کامنت هایی که توی این دوتا پلتفرم مختلف دریافت میکنی کاملا قابل تشخیصه. علت این که پرسیدم که چه واکنشی میبینی این بود که به همین نقطه برسم، نه اینکه چه نظری میدن، چون معمولا البته برای شما این مسئله کمتره که کسی یه برنامه رو خوشش نیاد وانسته، چون معمولا اگر یه محوری رو بر گفتگو انتخاب بکنی یه سمتش رو احتمالاً با یکیش کنار میاد. با یکیش کنار میاد، بنابراین ادامه خواهم. من فکر می‌کنم اوریج ویو دیوریشن شما بالا باشه به همین دلیل. چقدر به نظر میاد اوریج ویو دیوریشن شما؟ فکر می‌کنم برای گفتگوی 1.5 ساعت یا 2 ساعته من فکر می‌کنم بین 35 تا 40% باشه. همینه. در رابطه با موضوع هم که بهت گفته بودن که دیده نمیشه چرا، به نظر میاد یکی از دلایل این که آزاد دیده شده، یکی از دلایلش خلأه. بله. خلأ وجود یک کانتنت گفتگو محوره، چون به ویژه آدما میدونن که خب حتما قطعا و یقینا اگر شرایط نرمال باشه در صدا و سیما نمایندگی نخواهند شد. توی سری موقعیت‌هایی بنا به اضطرار این اتفاق میفته که فقط مال همون زمان اضطراره، یعنی از اون زمان، از اون مقطع که فاصله گرفته میشه دوباره هر کسی که دور مانده از اصل خویش سریع. یکی از دلایلش این خلأ است که دیده میشه، چون من اینو تجربه کردم وقتی که من پرژن پویتری رو شروع کردم همین اتفاق افتاد. من خودم حالا نیاز بود یکی دیگه بیاد به من بگه، من داشتم خودم و من شروع کردم علاقه‌مند بودم و به این فکر کردم که خب مثلا من بیام تفسیر مثلا روایات خیام بکنم، بعد دیوونه تر خود من باشه مثلا بیاد اینو توی این پلتفرم ببینه. خب مثلا اگه مثلا شبکه 4 بود شاید که میگن شوخی میکنن شبکه 4 خودش میزنه شبکه 3 میبینه، اونجا خیلی بعیده بیاد ببین، چرا باید دیگه توی یوتیوب بیاد اینو ببینه. و 200,000 نفر اون اپیزود دید و من مونده بودم که چرا. و بعدن یه مقداری که حفاری کردمش رفتم جلو متوجه شدم که خلأش بود. بله. که دی چون تفسیر مستقلی به عنوان مثال از حافظ نمیشنیده. اگر تو همون شبکه 4 هم تفسیر میشنیده این یه می خاصی باید می بود، نمیتونست چیز دیگری باشه. بنابراین دست به تعریف حافظ زده میشد تا اونجا که حتی برخی مصرع‌ها تغییر هم میکرد. بنابراین این خلأ خیلی کمک کرد. و یه چیزی من میخوام تو برام باز بکنی، البته خودت وارد نمیشی و گفتگوهای شما خیلی شکل مناظره داره یه جاهایی، چون زمان بندی داره، یعنی گفتگو آزاد رخ نمیده معمولا. یه سمت صحبت میکنه بعد نفر بعدی صحبت میکنه. من با این موضوع خیلی برخورد کردم وقتی فیوز رو شروع کردم، چون فیوز کنفرانس مطبوعاتی نیست و معتقدم مهمون من اگه بخواد مونولوگ کنه اینستاگرام داره دیگه، خودش پلتفرم داره میره مونولوگ میکنه. ممکنه یه جا تو صحبت مهمونم بپرم با هم، ببین گفتگو محوره و مخاطب اصلا به این عادت نداشت که این همچین اتفاق. چرا انقدر حرف میزنی تو حرفه؟ چرا انقدر سوال تا بپرس بذار جوابشو بده دیگه. نه آقا چالش دارم میخوام چالش بکنم. مثلا یه جا هم واسه گفتگو برعکس اینه. این شاید جالب باشه. برنامه‌ای که زیاد تو حرف هم میپرن، یعنی ما بعضی موقع مهمون که دفعه اول میاد، یعنی دفعه اوله که دعوت شده، چون خیلی‌ها چند بار دعوت شدن، برنامه که تمام میشه میگه ببخشید اونجوری که میخواستی همچین داغ نشد که. نه داغ بودن مسئله نیست. اون مهم نیست. و ذهنیتشون اینه که اگر به هم بپرن وسط حرف، یعنی خیلی با هم پشت سر هم رفت و برگشت بکنن، این بهتره. ممکنه یعنی تو این حالتی که من و شما نشستیم این خوب باشه، یعنی به قول شما میخواید تکی صحبت کنی، خب تکی صحبت تو میکردی دیگه، بیا با هم دیگه ذره چالش بکنیم ببینیم چقدر زور داری. ولی برای برنامه‌ها، البته در مورد آزاد اینو باید این تو پرانتز بگم، آزاد یه مقدار دمای گفتگو رو آورده پایین. یعنی اینو همه اگه کسی محیط دانشگاه رو یادش باشه دهه 80 میدونه مناظره چی بود. مناظره داد بود. یعنی میمدن تو سالن میشستن،
دانشجو اینا همه داد میدن، من چی دارم میگن، هر کی صداش بلندتر بود. اینو ما احساس کردیم این گفتگوی خوبی نیست، به خاطر همین این موضعی که مجری هم نشسته در واقع اونا رو از جلوی هم خارج کرده، یه زاویه دیگه بهشون داده، برای این هستش که یه مقدار اون التهاب گفتگو بیاد پایین، حرفشون رو بزنن. اما ما هر وقت که گفتگو سطح تنشش بالا رفته، زیاد تو حرف هم پریدن، برای ما بازدیدش غیر از یکی دو مورد استثناء شاید مثلا توی 150 تا برنامه، من قشنگ متوجهم رو داری چی میگی، چون اونجا معمولا کسی به فکر اقناع دیگری نیست. راستشو بخوای معمولا من با یه فیلسوف فلسفه علمی اتفاقا گفتگو داشتیم تو فیوز راجع به اصلا خود مفهوم گفتگو. این که با دکتر صمدی این که کی این گفتگو اصلا گفتگو کی شکل میگیره، به چی باید بگیم گفتگو، آیا اگه گفتگو با قدرت نابرابر، اگه اصلا دو نفر با قدرت نابرابر با پوزیشن نابرابر جلو هم بشینن اصلا گفتگو شکل میگیرد یا نه؟ یعنی معمولا چقدر این گفتگوها عمودیه، چقدر افقیه، چه چیکار کنیم عمودی نباشه افقی بشه و قص الهازا. و به این نتیجه رسیدیم که اتفاقا اون قسم از مناظره که داری راجع به صحبت میکنی بیشتر جدله. بله. و اون قسم از مناظره این گونه است که طرف اصلا گوش نمیده طرف مقابل چی داره میگه، در لحظه به فکر پاسخ بعدیه. یعنی خیلی تحلیل هم نمیکنه که بره فکر مردم هم خوششون نمیاد. برای ریلز اینستاگرام خیلی خوبه، قابلیت وایرال شدن داره، خیلی خوبه. ولی ببینید ساعت 10 شب یه آدم یوتیوبشو باز میکنه میگه من میخوام با روان آروم یه محتوایی رو استفاده بکنم، داد بزنن میبنده اون ویدیو رو خیلی راحت. یعنی در نهایت اگر این رفت و برگشتا باعث بشه که محتوا ارتقا پیدا بکنه، که مداخله شما ممکنه در نسبت با من از این جنس باشه، ما بعضی موقع مهمونمون یه دونه است، خیلی کمه ها، ولی آدما بگردن تو چنل پیدا میکنن، مجری بسیار فعالی میبینن، یه جوری که بعدش مهمونایت، چون بعضی موقع آدما میگن ما رو جلوی کسی نیار، ما اهل مناظره نیستیم، تکی بیایم حرف بزنیم، انتظارشون هم همون مجری قبلی هست. نه دیگه بالاخره یه طرفی باید گفتگو داشته باشه دیگه. بعد میاد بعد میگه مجری داشت با من مناظره میکرد بعد برنامه، میگه به عنوان اعتراض. خب که تریبون که نمیدیم به کسی که میشه رپورتاج آگهی. آره. ولی هدف چیه؟ هدف اینه که خیلی ببخشید مثل یه گاوی که باید دوشیده بشه، یه فکر یه لایه سطحی داره، یه عمقی داره که بعضی موقع آدما ابا دارن از گفتنش. کسی که استنتاق کننده خوبی باشه اینو تلاش میکنه بکشه بیرون. ممکنه توی گفتگوی دو طرفه مداخلات پی در پی به این کمک بکنه. برای یه مناظره بدترین چیز اینه که تبدیل به جدل بشه. اینو مخاطبم میفهمه، میزبانم میفهمه، دو طرفم میفهمن که این راهی برای در واقع پیچوندن اصل موضوع. اصلا به ویژه وقتی نسخه صوتیش پخش میشه که اصلا غیر قابل تحمل میشه. مد نظر منم همینه. این که من و شما داریم با هم صحبت میکنیم، شما ممکنه یه جا من پرسشی هم داشته باشی بپرسی، خب منم باید پاسخ بدم، ما با هم چالش میکنیم. اون در ابتدا مخاطب فیوز مثلا به عنوان تو 5 قسمت اول هنوز به این عادت نکرده بود که اگه یک دانشمندی با یک فیلسوفی نشست روی صندلی فیوز و من یه پرسشی پرسیدم، اگه وسطش چالشی داشتم، من باید مثلا از نظرش میزبان باید خفه خونه مرگ میگرفت که اون آدم صحبتشو بکنه و من یک لیست سوالی از قبل میداشتم و بیام بپرسم، پاسخاشو بگیرم برم. 10 قسمت طول کشید تا مخاطب من عادت بکنه به اینکه ما داریم با هم گفتگو میکنه، در واقع داریم گفتگو میکنیم. اصلا گفتگو یه جایی مدلی شکل من باید حرف بزنم بفهمم که منظومه فکری طرف مقابلم چیه. دقیقاً. از اینا بگذریم بریم به خطوط قرمز بپردازیم. وقتی اینقدر برنامه میپردازه موضوعات حساس اجتماعی سیاسی، خب قاعدتاً یه جایی وارد خطوط قرمز هم احتمالاً خواهد شد، یعنی باید روی تیغه شمشیر احتمالاً راه بره. خطوط قرمزی که شما باهاش مواجهید نه، فعلا اون رو بذاریم کنار. خطوط قرمز خود آزاد چیه؟ خطوط قرمزی که آزاد ترسیم میکنه برای برنامه خودش چیه؟ تا بعد بپردازم به خطوط قرمزی که ملزم به رعایتش هستید. ببین این سوال خیلی از ما میپرسن، خیلی اوقاتم از جانب کسانیه، من شما رو متهم نمیکنم و جسارت نباشه،
از جانب کسانیه که با یه گفتگوهایی مسئله دارن. مثلا فرض بکن که شما تو اقتصاد بحث میذاری، یکی میگه آقا شما به چه حقی از آدمایی که یعنی اونی که باش مشکل داره رو میذاره توی برچسبی، مثلا میگه فاشیست. چرا از آیا شما خط قرمزی ندارید؟ مثلا طرف مقابلم میگه شما از آدمای بیوطن، کمونیست فلان کمونیست، آیا شما خط قرمزی ندارید؟ یکی میگه که مثلا شما در مورد حجاب بحث گذاشتید، آیا احکام الهی قابل گفتگو هن؟ یکی های متعددی هن دیگه. یکی دیگه میگه مگه پوشش آدما باید کسی در موردش گفتگو بکنه؟ شما به چه حقی در مورد این گفتگو گذاشتید؟ من یه بار نشستم اینا رو نوشتم. بعد دیدی کجاها وصلی؟ نه دیدم که اساساً اگه شما بخوای یعنی مسئله گفتگو رو بخوای با خط قرمز تعریف کنی، تهش هیچی نمیمونه، همین شبکه 4 میمونه یا یه چیزای شبیه به این. اصلا یکی از دلایلی که به نظرم رسانه‌هایی که در واقع هویت گروهی دارن، عملکرد خوبی برای گفتگو نداشتن یا عملکرد پایداری نداشتن، اینه که دائما تو تله، یعنی فکر خط قرمزی، نمیخوام بگم که گفتگو خط قرمز نداره ها، به نظرم یه چیز شناوری داره، تو یه جمله هم لابد نمیشه گفت، یعنی بسته به پارادایم‌های مختلف، یعنی خود خط قرمز هم یه موضوع قابل گفتگوه دیگه ها. یعنی ما خودش بگیم کیف هم داره اصلا اونو چقدر قرمز. خب ببینید، من یه بار به یه بنده خدایی گفتش که شما تو گفتگوهاتون خط قرمز ندارید، خیلی ناراحت بود از ما، شما خط قرمز ندارید. و یه عبارت هر گروه هم وقتی میخواد بگه ندارید با همون عبارت رقیب خودش توصیف میکنه. آره. بعد من بهش گفتم ببین، من توی خط قرمز تابع کی باید باشم؟ مثلا تابع شما باشم؟ خب آخه موضع خود تو محل گفتگوه، به خاطر همین اینو به صورت عمومی آزاد داره که تلاش میکنه گفتگو در گسترده ترین دامنه ممکن اون ممکن راجع به صحبت آره ترتیب بده. اما ممکن، اینو من نگفتم بگم خط قرمز نداری، ما میخوام بگم اون مدلی که آزاد به موضوعات فکر میکنه، به جای اینکه خط قرمز محور باشه، به جای این تلاش میکنه خودش رو در کنار آدمایی ببینه که آدمای دیگه دائم میخواستن براشون خط قرمز مشخص کنن. یعنی ما اون موضع خودمون رو میاریم پایین، میذاریم کنار مخاطب. اون مخاطب حق داره بفهمه چی درسته، چی غلطه و در مورد چی باید گفتگو کرد و چی نباید گفتگو کرد. گرچه خب یه سری از موضوعات در واقع حاد ملی، مثلا فرض بکنید کسی در مورد مثلا کشتن آدمای بیگناه مثلا بگه در مورد اینا گفتگو بذارید، خب نمیکنه آزادی، اینا خط قرمز اخلاقیه. اما ممکن همونی که توضیحشو دادم، آزاد قبض و بسط داره توی خط قرمزش. بعضی موقع‌ها ما موضوعاتو با یعنی هر کی نگاه بکنه متوجه میشه داره در مورد چی حرف زده میشه، ولی با 1-2 تا واسطه این کار رو انجام میدیم. ممکنه یه گفتگو در مورد آبم نقش یه گفتگو در مورد خط قرمزا رو بازی بکنه. این اتفاقا به نظرم ابتکار رسانه است. ببین یه وقتی از شما تو رسانه جوری کار میکنی که میگه آقا استانداردهای من اینه، کار تعطیل شد. من این سلیقه رو ندارم راستش. که به استمرارش کمکی نمیکنه. آره ببینید، کار مؤثر کار مستمره. کار مستمرم کار 5 سال و 10 سال نیست. شما برندایی که شما تو اروپا میبینید، حتی برندای مدنی دانشگاه‌ها چند قرن قدمت دارن اینا. ما یه علاقه‌ای داریم که میخوایم زود در واقع بگیم یا این 1 سال انجامش میدم یا تعطیلش هم میکنم میره. خیلی سخته ها.
اون موقعی که شما میخوای تصمیم بگیری با یه ابتکاری به جایی که با صراحت در مورد یه موضوع، با اینکه آزاد بسیار رسانه صریحیه، بسیار رسانه صریحیه، با قبول این موضوع که بالاخره ما تو هتل زندگی نمی‌کنیم، توی بالاخره ملاحظات بسیار شدیدی وجود داره در مورد رسانه، اما قبض و بست رو داره. قبض و بستش هم توی ابتکارش نشون میده. کسی آزاد رو دنبال بکنه متوجه میشه که مسائل بنیادین همیشه محل گفتگوان، گاهی اوقات مستقیم، گاهی اوقات غیر مستقیم. و مخاطب عامت هم این به این ادراک رسیده که داری راجع به چی صحبت میکنی و چرا مستقیما بهش اشاره نمیکنی؟ آره، خیلی خوبه. مثلا فرض بکنید شما مسئله مذاکرات به وجود میاد. مسئله مذاکره رو چند مدل شما میتونی بهش، مذاکرات تو حوزه سیاست خارجیه، چند مدل میتونی بهش بپردازی. گاهی اوقات میری دقیقاً میشینی روی خط قرمزش گفتگو میذاری که آزاد اینو داشته. گاهی اوقات بحث تکنیکی و فنی میکنی که آزاد این هم داشته. گاهی اوقات در مورد خط قرمزها ولی با یه فاصله گفتگو میکنی. مخاطب خیلی راحت اینو متوجه میشه. خیلی خوبه. حتی گاهی اوقات آزاد هل داده میشه که شما به جای این که، چون گفتگوهای مستقیم در مورد خط قرمزها یه الزام داره، گفتگوها بین دو کمپ مختلف شکل میگیره. بین دو کمپ مختلف بودن بعضی موقع باعث میشه که کارکرد محتوایی این تنزل پیدا بکنه. گاهی اوقات خود مخاطب آزاد میگه برنامه رو یه مقدار از این حالت تقابلی خارج بکن، بذار آدما تو د پوینت در مورد خود موضوع بتونن راحت‌تر حرف بزنن. این خیلی جدی تو آزاد هست. چون مخاطب جدی‌ترت شاید اینو ازت درخواست بکنه، چون معمولا الگوریتم شبکه‌های اجتماعی بیشتر به اون یکی من تردید دارم. نشون میده. یه مثال میزنم تو بهم بگو ببین برداشت چیه. بگو. ما یه گفتگویی داریم بین ثابت تقریبا هر 2-3 هفته یه بار، خراتیان و آقای خراتیان، آقای قهرمانپور. بحث به قدر خودش فنیه. یعنی اگه کسی بخواد یادداشت برداره، علالقاعده 4-5 صفحه آچار باید اسم بنویسه، یادداشت برداره. با این که طرفین نظراتشون پارادایمیک هم مختلفه، ولی اون اختلاف نظرشون تو صورت همدیگه نمیکوبن. بله. با هم حرفشون رو کنار هم میذارن. این میگه من نظرم اینه، میگه خب منم نظرم اینه. ببین از این جهت شاید کمک کرد. این برنامه، حالا ما قسمت آخرش رو فکر کنم جزو برنامه پربازیتون هم هست که خیلی درخواستم میشاره دیدم منتشر کردیم. فکر میکنم از 200,000 بار بازدید تو همین 6-7 روز گذشته و جزء میانگین بالاهاست. یعنی اون انگیجمنت مخاطب گاهی اوقات تا از 1 ساعت هم عبور میکنه برای برنامه 2 ساعت و نیمه. یعنی یه جوریه که مثلا پشت صحنه ما میگه بس دیگه خسته شدیم، ولی بعدش که میذاریم میبینیم مثلا 40% 35% آدما تا آخر ویدیو رو تماشا کردن. به خاطر همین به نظرم، و ببین آزاد کسی نگاه بکنه غیر از شاید ما توی 200 تا برنامه، 150 تا برنامه، 15 تا برنامه بالای 300-400 کا داریم. عددهای خوبیه، تا مثلا نزدیک 1 میلیون هم هست، ولی عدد 200,000 300,000 که برای این گفتگوها هست عدد بالاییه، عدد خیلی بالاییه. از اوریجتون بالاتره. یعنی این نشون میده که این صرفاً مخاطب گیک حوزه روابط بین الملل نیست که داره اینو میبینه. شاید هم باید اینم ازت بپرسم که آیا از ابتدا اینجوری بوده یا امروز اینجوریه؟ به نظر میاد که شاید مخاطبت داره میاد جلو. آره مخاطبت عادت هم کرده، یعنی مخاطبت شاید از لحاظ رسانه‌ای شاید آموزش هم دیده، چون به عنوان مثال اونی که کارش رسانه است و دائما این مدل محتوا در تیر رسشه، دقیقاً همونی که میگه اتفاق میفته. وقتی یه مناظره جدلی اون مدل میبینه، برای کسی که دنبال اون جدل میگرده خیلی جالبه، ولی برای کسی که میخواد یه دریافتی از اون گفتگو داشته باشه غیر قابل تحمل کاملا. و رهاش میکنه. آره همین که گفتم برداشت درستیه. مخاطب با آزاد، این 1-2 میلیون نفر آدم اومده جلو، با آزاد داره میاد جلو. آره راجع به خط قرمز صحبت کردیم. اول اینو به من خیلی کوتاه پاسخ بده که چقدر
در این قبض و بست موفق بودی؟ یعنی آیا تا الان این گزاره در حد ممکن چقدر با این امکان درست قبض و بست کردی؟ یعنی جایی باید برخورد امنیتی سیاسی با خودت یا تیمت شده یا نه؟ اگه نمیخوای پاسخ بدیم ببینم. نه میگم یه توضیحاتی میدم. ببین آزاد برندش هیچ وقت اینجوری نبوده که مثلا مثل یه کنشگر سیاسی بخواد کار بکنه. آی اینجور شد من میزنم تو بزن. و خب ما به معنای رسمی ما اصلا با خط قرمز نبودیم. ما 7-10 کیلومتر اونورتر از خط قرمز بودیم. یعنی یه جوری بود که در واقع خط قرمز رسمی که مثلا مهمون معلوم نیست مثلا اینجاست 4 روز بعد کجاست. یعنی رفت و برگشت داشتن مهمونای ما بین در واقع محیط شهری و محیط غیر شهری بین هوای بسته و هوای آزاد. حتی گاهی اوقات ما رو متهم می‌کردن ما درگیری نبودیم. بالاخره کسی که سریع حرف میزنه هزار تا سریع حرف میزنه و بالاخره تو این وضعیت عوارض داره. احتمالاً به تبعاتش فکر کرده که میگه دیگه. آره. ببین واسه آزاد داره همیشه بوده. یعنی ما تشکر ازمون خیلی کردن و ما اگر کسی با دقت آزاد رو دنبال کنه متوجه میشه بعضی از دوره‌ها آزاد مثلا ممکنه 2 هفته 3 هفته نیست. نگفتم اینو جایی ما هم تو در واقع برنامه ها نمیگیم. ما از چهارشنبه اول جنگ به مدت 25 روز وسیله‌ای برای تولید برنامه نداشتیم. پس برنامه تولید نکردیم. ولی نمیگیم چون اون تصویر آزاد اصلا لزومی نداره. این آزاد یه نهاد مدنی علمیه. توی حالت نرمال ما باید با پژوهشکده ها، با دانشگاه ها، پژوهشکده انرژی، پژوهشکده سیاست خارجی، دانشگاه فلان، با اینا در ارتباط باشیم. تصویر آزادم باید یه چنین تصویری باشه. اما خب در واقع اون خط قرمزهایی که آزاد ازش عبور میکنه بعضی هم ناراحت میکنه دیگه. خب دلیلی که این پرسش رو مطرح کردم اینه که میدونی که احتمالاً تو شبکه‌های اجتماعی از سمت نهله‌های فکری مختلفی انگ به برنامه شما زده میشه. از جبهت یکم وارد چالش میشیم با خدمتت هستم. برخی شما رو پروژه وفاق میدونن، برخی رسانه اصلاح طلبی میدونن، برخی که احتمالاً نگاه‌های رادیکال تری از این ور دارن و به نظر میاد که پایداری نزدیکترن. به ویژه شما رو حتی پروژه نفوذ میدونن زیر نام وفاق. و این پرسش رو برای این مطرح کردم که اگر مخاطب عام متوجه این موضوع که با شما برخورد شده نشه، ممکنه تخمینش این باشه که شما مجوز امنیتی داری برای کاری که داری میکنی. ببین در مورد آزاد که میگن بعضیا همین عناوینی که شما گفتی، یعنی بعضیاشون مثلا یه بنده خدایی هست پارسال به ما میگفت اینا عامل موسادن، بعد الان به ما میگه اینا مثلا عامل سیستمن. یعنی چیزم داریم حرکتای جابجایی بین خودت شفاف بگو عامل کدومی. بعد یه چیزی بگم. ببین خیلی اوقات اینا اولم که ببین من کسی به من اعتماد داشته باشه، حتی دلیل نداره کسی به من اعتماد داشته باشه. حالا میگم چرا دلیل نداره. اینه که من میگم نه. خیلی اوقات من از خودم میپرسم که مثلا من اینو چجوری میتونم اثبات کنم. مثلا به شما میگن که اثبات کن که دزد نیستی. میگم خب نیستم. من چجوری؟ خب به صورت طبیعیش اینه که خب اون طرف مقابل اثبات کنه.
یعنی اگر کسی حقوقیشو بخواد بگه، که ولی ادعا خب رو او کرده آره کسی که ادعا میکنه اثبات کنه، خب فضای رسانه که فضای حقوق نیست، دادگاه هم نیست و مخاطب هم اونجوری نگاه مخاطب هم اینجوری نمی‌کنه. نگاه نمیکنه. میگم خب من چی میتونم بگم؟ چند تا چیز میتونم بگم. ببین کسایی که اصطلاحاً پروژن، راحت بخوام بهت بگم، من بعضی موقع با بچه‌ها صحبت میکنیم، چه ببین یه نکته هم بگم، یکی از جدیدترین موجهایی که این حرفو به ما زدن و خیلی هم اون بنده خدا هی تکرار کرد، دقیقاً تو زمانی بود که ما وسایل نداشتیم. یعنی منظورم مشخصه دیگه. بله. آره. یعنی ما نشسته بودیم پای شبکه‌های اجتماعی، ما گفتیم الان من فیلم دوربین مداربسته بذارم، توضیح بدم، بگم، نگم، چه ولی چند تا چیز من میتونم بگم. یکی اینه که من با بچه‌ها که صحبت میکردم میگفتم معمولاً اصطلاحاً این کارهایی که پروژه است 2 تا ویژگی توش پررنگه. یکی عمر کوتاهی دارن و دوم این که نوع رفتارهاشون خیلی شرافتمندانه نیست. خیلی ممکنه یه شخصی اون آدم ثابت باشه، اون آدم بالاخره زندگیشو داره 1000 تا کار میکنه، ولی مثلا شما میبینید تحت یه عنوانی، تحت یه اسمی یه چیزی میاد 6 ماه هست و بعد نیست، 1 سال هست و بعد نیست، 2 ماه هست و بعد نیست، یا حتی تغییر ماهیت میده بعدش، یا تغییر ماهیت میده، یه دفعه اینوریه یه دفعه اونوریه. من اون چیزی که به بچه‌ها به عنوان دلگرمی میگفتم، میگم حالا مثلا ما 10 ساله داریم این کارو انجام میدیم، 10-11 ساله. گفتم اگر ما بلند مدت و شرافتمندانه کار کنیم، علالقاعده پاسخ درستی به این سوال دادیم. نکته دوم اینه، این سوالات کی جوابشو پیدا میکنه؟ مثلا اگر آزاد بسته بشه، تعطیل بشه، مثلا میگن که خب الان بستنش که بعد بیاد بگه اینا هم با من برخورد کرد. هیچ وقت جواب نداره. و اینا اصطلاحاً بهش میگن آزمایش‌های مخرب. میگن مثلا ما از کجا بدونیم مثلا تو شکم این آدم طلا نیست یا تو قفس سینه‌اش طلا نیست؟ مثلا با چاقو من اینو وسط ببرم، خب بعد از این شما دیگه انسانی نداری، آدم مرد. طبیعتاً تو فضای مدنی من حرفم اینه، من میگم همه کنشگرا، همه کسایی که دارن تولید میکنن، فرض آدما باید این باشه که اگه کار خوبی میکنه، یه بخشی از کار این خوبه من از اون بخش خوبش استفاده کنم، بخش بدی هم داره بهش بگم اینجای کارت بده و تلاش کنم به عنوان یک شهروند این کنشگر مدنی رو مجبور کنم رفتارش رو اصلاح بکنه برای اون بخش بدش و برای اون بخشی هم که خوب استفاده بکنم. به نظرم بیش از این، یعنی ما اینجوریم دائما که دائم باید صبر کنیم که آدما خودشون رو اثبات کنن و فقط با مردنشون اثبات میشه که اینا چی بودن، که شاید هم نشه. یعنی زندان هم طرف بره میگن این رفته که دوباره هماهنگیار، یعنی هیچ وقت تموم بشو نیست. به خاطر این سوال کار نمیکنه. راه بهتر چیه؟ به نظرم همه ظرفیتاشو جامعه مدنی بذاره، از کار خوب استفاده کنه، کار بد رو نقد کنه، به جای این که دائم بپرسه این از کجا معلوم با کیه. البته تو بلند مدت من امیدوارم، این یه ذره شاید امید متافیزیکی باشه ها، کسی که کاریو بالاخره با پایداری انجام بده، شرافتمندانه هم انجام بده. ببین من سال 1402 الانم نگاه بکنی آزاد دوربین مجری نداره. چرا نداره؟ به خاطر اینکه من اصلا دوست نداشتم جلوی دوربین دیده بشم، بل اجبار نشستم اونجا و در واقع به عنوان مجری. در حالی که من تو این وضعیت بودم، ما به خاطر اینکه اجاره استادیوم رو بخوایم ادامه بدیم، من اولین بار مستقیم جلوی دوربین قرار گرفتم، نه برای ارائه برنامه،
برای اینکه با آدما بگم حمایت بکنید. من مهدی احمدی هستم. من مهدی احمدی هستم فلان. ببینید برای کاری که حداقلش اینجوری میتونیم بگیم که کارفرماهای کارهایی که پروژه هستن تو این مسائل کمکشون میکنن که از این مشکلات براشون پیش نیاد. نه دیگه اینجا هم بیا یکم اذیتت بکنم. آره. اینجا هم باهوش باشه میگه خب این اداشه. آره اینو به خاطر همین گفتم. ببین این بازی هیچ وقت تموم نمیشه و هیچ چیزی هم تو دست ما نیست برای اینکه بگیم. این خیلی از آدمایی که منتقدای معروفی هن تو آزاد اومدن حرف زدن، شاید موقعی که خیلی هاشون اسمای معروفی هم نبودن، حرف زدن، استدلال کردن. این دامنه بزرگ مهمونا با تیپ‌های مختلف و با تکرار. یعنی شما میتونی یه نفر میاد اینجا از یه دیدگاه خاصی، بالاخره تو تعامل مستقیم یک برداشتی از شما میکنه دیگه. تعامل شبه کاری هم هست، یعنی از اون زمانی که شما ماشین میگیری براش تا استودیو بیاد، برنامه رو تجربه میکنه، تیزر رو نمیدونم کپشن و اینا باهاش چک میشه، منتشر میشه، فیدبک دریافت میکنه، توی یه فرایند 2-3 هفته‌ای با شما در ارتباطه و 2-3 بارم که این اتفاق میفته. مثلا شما میبینیم با یه آدم 6 ماه 1 ساله که با فاصله‌ای مثلا 1 ماه 2 ماهه با هم در ارتباطیم. این نکته هم هست. وقتی یعنی یه تنوعی از اقشار با عنوان مهمانا اعتماد میکنن میان، حتی اون تیپایی که در واقع این اقشار مختلفی که به ما اتهام میزنن هم نظرشونن و خیلیشون با هم دیگه رفیقیم در واقع، با اتهام زننده ها نه با مهمونا. چرا با اونا الان میپردازم بهش. خب و اینم یه نشونه است. شما بالاخره پروژه هر دسته ای باشی، برای آدمی که وزیری بوده، وکیلی بوده، فعال رسانه‌ای بوده، تحلیلگری بوده، یه چش تو چش شما بشه اینو میفهمه. خیلی از این موضوعات حالا یه ریشه‌های دیگه‌ای داره که ما بنابر در واقع اون تیپ آزاد خیلی علاقه نداریم بهش وارد. حالا من اگه خودمو بذارم جای اون مخاطبه که بیشتر اذیتت میکنه تو این موقعیت، ممکنه این شایبه براش پیش بیاد که پروژه جهت خاصی نیست، پروژه حاکمیتیه که این در دولت‌های مختلف به استمرار فعالیتش ادامه میده و شاید داره جای خالی اون سرمایه اجتماعی که از بین رفته در صدا و سیما رو پر میکنه و حاکمیت جهتش میده و اون قبض و بستی که مهدی میگه رو، اون مرز رو حاکمیت براش تعیین میکنه که امروز به این بپرداز، فردا به اون بپرداز. پاسخ این رو چی میگی؟ ببین در مورد همین گفتم. اون موارد دیگه‌ای که شمردیم مثلا موساد و وفاق و اینا، خب که اونا که حاشیه است. حالا البته میگن آدم ما بالاخره، ولی در مورد همین گفتم. آزاد چجوری میتونه بگه این نیست؟ غیر از این که ببین مثلا من یه کاغذی بیارم نشون بدم مثلا نوشته باشه آزاد این نیست، اعلام بکنم، توضیح بدم، اونم کسی نمیپذیره قاعدتا. آره ببین یعنی اصلا راهی وجود نداره برای این. خیلی راحت هم بگم این اتهام جز معروف ترین اتهاماتیه که زده میشه برای مشروعیت زدایی. بله. به خاطر همین گفتم دقیقاً زمانی که این اتهامات مطرح میشه همون زمانیه که شما وسایل رو نداری. اصلا اینا من نمیتونم یعنی ما به صورت طبیعی وقتی بهمون میگن ما نمیتونیم تو سوشال مدیا اینا رو اینجوری جواب بدیم. حالا شما میپرسیم الان دارم میگم. اینا با هم هماهنگه. یعنی در واقع اون بخشی که دوست نداره، اون کسایی که دوست ندارن، نمیم از چه الفاظی استفاده کنن، آزاد وجود داشته باشه، چون آزاد خیلی و این وقتی یه چیزی نقد میشه انگار لباس نداره دیگه، داشته و نداشتهش معلوم میشه. اون کسی که دوست نداره آزاد باشه از 2 روش این موضوع رو پیگیری میکنه. یه روش این هستش که در واقع شما رو تحت فشار قرار میده غیر عمومی، یه روش این هستش که شما رو تحت فشار قرار میده عمومی. این دوتا معمولا با هم کار میکنه. این کار رو انجام میدن، شما اعتبارت، شأنت که کاهش پیدا بکنه، قدم بعدی رو میتونن
این کسانی که علاقه‌مند باشن، ما وظیفمون تولید چنین محتوایی نیست، کسایی که علاقه‌مند باشن تاریخ این اتهامات رو برای جریان‌های مختلف، آدم‌های مختلف، یه شخص بسیار معروفی هستش که در واقع خودش از دنیا رفت یا کشته شد، تو یه جایی داره همینو توضیح میده که آقا این عبارت‌ها رو کسایی که علاقه‌مند باشن و بشناسن میدونن من دارم کیو میگم. این آره چیزی که کار میکنه، توضیحی هم نمیشه داد، به خاطر همینم ما معمولا توضیح نمیدیم، تلاش کردیم کار شرافتمندانه بکنیم، خیلی صادقانه کار شرافتمندانه بکنیم. آره جواب مخاطب بگم شما باید برید نگاه پوپر به فالسابیلیتی رو بخونید که متوجه آره. موضوع بشید که این از اون دست ادعای ابطال ناپذیره. خب اینجا من یه در دیگه باز میکنم جانم، و اون دره مربوط میشه به مهمونایی که دعوت میکنی. این که شما چه متر و معیاری برای دعوت از مهمان دارید؟ از نزدیکان رسانه‌ای که به شما همین اتهام ها رو میزنه مهمان دعوت میکنید و یه جاهایی من به عنوان کسی که کار رسانه‌ای داره میکنه، ببین بذار من کم اسم نمیارم ولی یه کمی بازتر صحبت میکنم برای اینکه مخاطب متوجه حرف من بشه. یه وقتی هست شما یک فردی رو دعوت کردی، مثلا نگاه خیلی تئولوژیک داره به اخلاق و رفتار انسان، بنابراین خیلی شریعت مدارانه میخواد بهش نگاه بکنه، جزء همون دسته که اصلا این احکام خداست، اصلا چی راجع به حجاب کی صحبت برای چی میکنه، اینجوریه اونجوریه، قص الهازا ولا غیر، ولذا خواهش میکنم سوال نفرمایید. خب و روبروش هم احتمالاً شخصی میشینه که با توجه به بستی که شما اون لحظه دادی راجع به مسائلی صحبت میکنه و مخالفت میکنه، یه گفتگوی شکل میگیره. من اون آدمه رو نگاه میکنم که ممکنه سمت هم داشته باشه و همین داشته آره و همینقدر متسلح به چارچوب فکریش، منجمده کاملا، هیچ تغییری نخواهد کرد، اصلا گفتگو باش که اونو که تغییری نخواهد داد، فقط شاید بتونه یه مقدار تبیین کنه برای مخاطب که ببین پشت این منظومه فکری چی داره میگذره اصلا. آره خب منو باش اوکی چون من اون نگاه میکنم یه چیزی رو میفهمم، اون اداشو در نمیاره، خودشه، اون اینه چارچوب فکریش واقعا همینقدر منجمده و همینه، کلشو تو فریم دیگه ای نکرده و اون فریمی که دور خودش کشیده اصلاً وابسته به شرایط نیست. اگه شیب ابی طالب باشه یا سال 2025 باشه تصور همینه، تفکر همینه، فرقی نکرده. پس اون آدم اینجوری فکر میکنه و داره از تفکرش که ممکنه برای من مثلا برای من مخاطب جسارت نمیکنم، برای من مخاطب پر از بلاهت باشه، من اینجوری فکر میکنم اوکی او اینجوریه و یک سری طرفدارانی هم ممکنه اون طرز تفکر داشته باشه، من مثلا باش مخالف. ولی شما مهمانهایی داشتی که از نگاه من مستقیم دارم میگم پروپاگاندیستن در نازلترین کیفیتش، گفتم گوبلز مناطق محروم و این آدم میاد و دائما فریم عوض میکنه وابسته به شرایط و یک ماله در دست داره و فرق نمیکنه چه اتفاقی میفته، میکشه روش. و برای من اینجا پرسش ایجاد میشه که چرا شما این رو دوباره دعوت کردی؟ وقتی من نمیدونم حتما که من چه احتمالاتی میتونی بدی؟ میخوام بشنوم از خودت. من احتمالاتو بعد من انتخاب کنم بینشون، توضیح میدم کامل برات. ترجیح میدم بشنوم. باش. اون اول صحبت گفتین که مجری برنامه مجری در واقع منفعلیه، چیز نبود، نقد نبود، نه. شاید لازم باشه که چون خاصیت منه. یه نکته من بگم که این انفعال در واقع سرکوبه. من میخوام بپری وسط جایی پس نمیتونی. من اگر مخاطبا دقت کنم بعضی موقع ساعتمو وسط برنامه باز میکنم میذارم زیر پام، حالا نمیدونم مثلا تو اون قاب بازمون هست یا نه. دلیلش اینه که این هی داره هشدار ضربان قلب بالای 120 میده. یعنی من واقعا بعضی جاها میخوام میکروفونو پرت کنم. آقای فاضلی دعوت کن برات پرت کنه. یعنی
این یه نکته. میخوام بگم که من اغلب اوقات آروم نشستم اونجا، ولی این به معنی درون آروم من نیست. پس به یه دلیلی من دارم تلاش میکنم که همچنان این دو طرف تو موقعیت برابر بتونن با هم گفتگو کنن. ببین یه بار دیگه برگردیم به گفتگو. من چند تا نکته در مورد گفتگو بگم، دلیل این کار روشن میشه. من گفتم چرا من به گفتگو علاقه‌مندم. ببین گفتگو بعضی موقع فکر میکنن هدف گفتگو اینه که یکی از این دو طرف قانع شه تو گفتگو. اتفاق نمیفته، وجود نداره. یعنی یارو یه ذره شخصیت داشته باشه قانع نمیشه. میره شب تو خونه ببینید ما خیلی از مهمونا داشتیم که بعد از یه مدت متوجه میشیم که این یه فضاهای جدیدی درونش ایجاد شده. واقعا داشتی؟ چقدر پیش اومده همچین؟ خیلی سخت، خیلی کمه. 5%. آدمای با شرافت اینطورن به نظرم. تو برنامه چیزی نمیگه. چقدر غم‌انگیز که 5%. خب نه اون چیزی که ما تشخیص دادیم، حالا ان شاءالله که بیشتر. میره شب تو خونه به کارهای بعدش فکر میکنه، متوجه میشه که آقا اینجا ایراد داشت، یواش یواش. ولی ببین اون چیزی که بهش خیلی میشه امید داشت مخاطبه. ببین مثلا من 10 تا تیپ فکری عوض کردم. دوره دانشجویی یه جور فکر می‌کردم، سال اولش یه جور، سال دومش یه جور، قبل از ارشد یه جور، ارشد یه جور، دکترا یه جور، هر دورش یه جور. همه آدم عادی همینه. مگه از آسمون وحی که نمیشه تو مغز ما که. یعنی اصلا کسی عوض نمیشه. من نظرم باید از خودش سوال بپرسه من چرا عوض نشه. تو مغز شما نمیشه. بله یعنی چی تو مغز شما نمیشه؟ میگم مگه از آسمون وحی میشه تو مغز من؟ میگم تو مغز شما نمیشه. خب پس ما میتونیم امیدوار باشیم وقتی این گفتگو داره انجام میشه کسایی که به این آقای الف علاقه‌مندن، چون الف رو دوست دارن، میان ببینن که این الف چجوری جواب ب رو میده. علاقه‌مندای ب هم میان میشینن ببینن ب چجوری جواب الف رو میده. هیچ علاقه هم ندارن حرف اینو، طرفدار این علاقه ندارن حرف اینو بشنون. ولی بالاخره توفیق اجباریه. این که داره حرف میزنه از اینم یه چیزی میریزه تو کلهشو. این مثل یه بذری میمونه. این بذر ممکنه به دلیل اتفاقات بیرونی، تجربیات زندگی، نمیدونم مطالعه، رشد سن، پختگی، هر چیزی، این بذر ممکنه شروع کنه رشد کردن. و به نظرم جابجایی بین این گروه ها، یعنی یه جور موبیلیتی به وجود میاد بین این گروه های مختلف. از این کم میشه مثلا به این اضافه میشه، از این کم میشه به این اضافه میشه، یا مثلا از دوتاشون کم میشه به این گروه ثالثی اضافه میشه. پس هدف گفتگو اینه. هدف گفتگو مخاطبای گفتگو نه مشارکت کنن. مشارکت کننده توی گفتگو بهانن. خب ما مهمون رو برای چه اساسی انتخاب میکنیم؟ جدای از اون فاکتورایی که شخصی باید داشته باشه، پایبند باشه به روش گفتگو، یه بالاخره یه حداقل ظاهر کارشناسی در اون حوزه داشته باشه. چرا میگم ظاهر؟ به خاطر اینکه کارشناس بودن خودش محل اختلافه بین گروه. ببین این نقد من دارم به این. خب در مورد کارشناس بودن پس صحبت میکنیم. اما هدف چیه؟ هدف اینه که اگر ما شناسایی میکنیم این گروه با این دامنه، با این اثرات در جامعه وجود دارن و خوب دیدگاهشون مورد نقد قرار بگیره، شما یه نفر مناسب از بینشون انتخاب کنی بیاری بذاری اینجا گفتگو بکنه. اینا به صورت طبیعی اصلا هیچ کاری به خود اون شخص هم نداره، چون اومدن حرف اینو بشنون، حرف مقابلش هم میشنون و شما میتونی امیدوار باشی که اون ویژگی مثبت اینو بگیرن و یه جابجایی درونشون اتفاق بیفته. اگر کسی دعوت شده، به این خیلی کار سختیه. ما بعضی موقع جلساتی که در واقع جلسات تنظیم برنامه هاست، اصلا آدم‌ها یهو اینجوری میگن، فرض کن من رشتم اقتصاده، بالاخره من تو اقتصاد کار کرده باشم، میتونم بفهمم آقا این آدم سوادشو نداره بابا. میگه بابا این اصلا کارشناس نیست، این اصلا حالیش نیست، فلان فلان. من خیلی سخته، واقعا خیلی سخته. ولی اونجا باید بلافاصله این جرأت شما داشته باشی از خودت بپرسی که از نظر کی کارشناس نیست. ما میدونیم آقای ایکس، مثلا من و شما میدونیم آقای ایکس کارشناس نیست، ولی از نظر مثلا 10 میلیون نفر در ایران آقای ایکس بهترین کارشناس در این حوزه است و آقای ایکس
با اون 10 میلیون نفر و با نظرات خاص خودش 80 میلیون نفر رو داره به فنا میده. شما چیکار میکنی؟ میگی بذار بشینه نقد شه. ببین اینا بیا اینجوری به موضوع فکر کنیم. دیدی الان شما میگی وقتی فلانی میاد نظراتش غلط از آب در میاد چرا میارینش؟ این خودش نتیجه گفتگو بوده. آقای ایکس اومده در قاب قرار گرفته، نظراتش ثبت شده، یک اتفاقی افتاده، اون اتفاق این موشک خورده وسط. من میگم این اتفاق خوبیه، این نتیجه گفتگو بوده. خب من اگه از بیرون نگاه بکنم آره اینو میتونم بگم، ولی وقتی که اون آقای ایکس خودش تریبون نداشته باشه و از قبل این حرفا رو در رسانه نزده باشه، اون آقای ایکس این نظرات رو در رسانه داده، نه ببین تریبون داشته و بعد من یه بارشو میفهمم، دو بارشو میفهمم، دیگه چند بارشو نمیفهمم و بعد ببینیم اون نگاه چقدر اهمیت داشته. و بعد نکته بعدی من اینه که مثلا مثال میزنم، شما توی همچین موقعیتی خب دیگه شما که میدونید دیگه یه بار اون آدمه دعوت شده، مثلا حالا یه فردی یه مواضعی گرفته، قطعا که ما تاس نمیریزیم که آینده رو بفهمیم، درسته؟ یه سری المانی داره که قابل تشخیصه و المان‌های متعددی هم داره که واقعیتش نزد ما نیست، اختیارش هم نزد ما نیست، بنابراین ممکنه اتفاقاتی بیفته که هیچ کس تخمین هم نمیزنه. ولی وقتی میرسه به اون نقطه، ببین همین گزاره‌ای که بیان کردی، این که خب اصلا این همین آقای ایکس، یه سری از مخاطبا اصلا حاضر نیستن حرف اینو بشنون، یه سری حاضر نیستن حرف مقابلشو بشنون، ولی یه سری هوادار داره این آقای ایکس. و وقتی هوادارانش میان حرف این رو بشنون، یا این هواداران این دیدگاهن میان حرف این حالا هر کی که در مقام ایکس نشسته رو بشنون، ممکنه یه چیزایی از حرف طرف مقابلن تو ذهنشون بذری کاشته شه و این باعث تغییر و تحولاتی بشه که خیلی خوشبینانه است حرفی که میزنی. خوشبینانه است، خیلی خوشبینانه است، چون بدبینانه‌اش اینه که شما یک تریبون وسیع‌تری به این آدمه داری میدی و اتفاقا این ممکنه اون مخاطبش با توجه به بایاسی و سوگیری که داره اتفاقا روش‌های جدیدی برای مالکشی در افکار عمومی هم پیدا بکنه تو منازعات خانوادگیش حتی. پس این ورش هم هست. و نکته بعدی بذار تموم بشه که همه رو یهو بگی. و نکته بعدی اینه که سوال هوشمندانه‌ایه، کارشناس از نظر کی؟ درسته، این حرف درستیه، چون من ممکنه حرفشو نپسندم، مثلا یه برچسب بهش بزنم که تو نمیفهمی، همون برچسبی که حتما به شما خورده به منم میخوره، حالا یا من میفهمم یا نمیفهمم مقوله دیگری است. این مسئله اینه که اون آدمه میاد راجع به تحولات منطقی سری پیش‌بینی هایی میکنه و دیگه کوچکترین معیار من برای اینکه معیار یک مخاطب عام مثلا برای اینکه بفهمه این آدمه واقعا تخصصی در این نظر که داره میده داره یا نه، اینه که زمان بگذره ببینه یکیش سالم در میاد یا نه. دیگه نمیشه شما از 100 تا تخمین که میزنی 102 تاش غلط باشه که. و وقتی 102 غلط رخ داد، فریم تو عوض بکنی، 102 تا غلط دیگه بهش اضافه کنی که هفته بعد میفهمی غلطه و رسانه آزاد یهو میبینی بار ششم داره دعوتش میکنه. و بعد وقتی دعوت میشه، من مامان مخاطب عام دارم در نظر میگیرم خودمو، ممکنه این پرسش براش پیش بیاد که حداقل یکی رو بذاری جلوش که اینو به چالش سنگین بکشه، خیلی راحت گذر نکنه، خیلی مأخوذ به حیا نباشه که اینا که گفتی چی شد. شما یه همچین نظراتی دادی آقا، صحبت الان یه 6 ماه گذشته، معیارت برای این نظرات چی بوده؟ یعنی این نقد سنگین بشه. میزبان که نقشش رو خودش منفعل در نظر گرفته که من درکشم میکنم چرا که شما باشی، چون واقعیت اینه که نمیدونم اینو میگی یا نه خودت، ولی به نظر میاد که تو اون موقعیت اگه موضع بگیری پس فردا برای دعوت از مهمان مشکل داری، دیگه کسی تو رو بی‌طرف نمیدونه، اصلا عدالت زیر سوال میره و قص الهازا. ولی اگه دعوت میشه طرف مقابلش رو با چه مقیاسی دعوت میکنی که این آدم به چالش سنگین کشیده شه، چون یه جایی ممکنه مخاطب احساس کنه واقعا به شعورش یه جایی توهین میشه. ببین من چند تا نکته بگم. ببین در مورد برنامه‌ای که این خاصیت داشتن همشون دعواهای سنگینی بودن، یعنی موضوعات منطقه رو اگه شما نگاه بکنی، چون من حدس میزنم چه افرادی ممکنه تو ذهن شما باشه،
این برنامه‌های معمولا بالای 400-500 هزار بار بازدید ماست و در سطح دعوا توش همونایی بوده که من ساعت در می آوردم. ساعت تو دست راستت ببند، چون دست چپ میبندی همیشه دوربینت اونور معلوم نیست میبندی. الان این هینتو دادی، در جریان باشید هر موقع ساعتشو در آورد بدون اوضاع خرابه. اگه اصلا خودی با ساعت در بیاد. نه اون برنامه‌های واقعا شخصیتی که شخصیت اینطور باشه تو برنامه سخت دعوت خواهد شد. من از این دفاع میکنم چون اسم شخص نمیتونیم بیاریم. دوست دارم که آدما با این ذهنیت ببینن که ببینن برنامه‌های ساده‌ای بوده یا برنامه‌های سختی بوده. اما من میخوام بازم تو رو دعوت بکنم به شرح صدر. ببین خیلی سخته، ممکنه حتی ساعت تو نشون نمیده، ممکنه تو هم لازم داشته باشی ساعتت در بیاری. من آمدانه این ساعتو دستم میکنم که از اون کارا نکنه. آره ببین یه چیزی هست. ببین بیا اینا قبول کنیم. واقعا تو بخشی از جامعه ما نظرات بسیار بد و خطرناک و واضح البطلانی وجود داره. بله درسته؟ بله بله. راه حلت برای این موضوع چیه؟ نقد سنگین. حذفش نه حتما. همینه. باید باشه صحبت کنیم، ولی نقد سنگین. آفرین. ببین ما آزادم همین بوده. ببین ما می‌خواستیم دعوت کنیم یارو رو، هممون اینجوریم. مثلا نمیدونم تو چجوری روبرو میشید، یعنی واقعا جدا. من بعضی موقع‌ها به این آدما ما یه سری خط قرمز داریم، یه سری خطای رنگای دیگه داریم که بعد اون خط این قهوه‌ای که مثلا گفتیم آقا کسی که دیگه به لحاظ روانی حالت پایداری نداره اینو ما دعوت نمی‌کنیم. کردی ولی خب آره نه خب تجربه کردیم. یعنی ما حتی اینم داریم که بخشایی از جامعه من کلی نمیگم، اصطلاحات خوبی هم نباشه، بخش مدنی نخبگانی جامعه ما ممکنه به دیدگاهی علاقه‌مند باشه که اون نفر ممتازش اصلا پایداری روانی نداشته باشه. از تیپ‌های مختلف هم هست و ما آوردیم و بعدش گفتیم واقعا غلط کردم که من این کارو کردم. اصلا ما بخشی که واقعا تو جامعه کیش شخصیت دارن، اصلا طرف نظراتش تغییر هم میکنه، باهاش تغییر میکنن. خیلی عجیب. خب اما ما گفتیم ما استاندارد رو چند پله میاریم پایین. این بحثی که شما میگی خیلی بحثای طولانی ما تو بخش تیش تولیدمون داشتیم. من یه ذره پیر شدم توی این قضیه، ولی شما در نظر بگیر یه دانشجوی ارشد قوی خوب توی حوزه مثلا علوم سیاسی، روابط بین الملل، اقتصاد میاد، بعد میگه آقا ما اینو میخوایم دعوت کنیم. میگه آقا این اصلا اندازه بچه دبیرستان نمیفهمه، یعنی این همه میدونن اینو. کسی وارد این حوزه شده باشه میدونه که آقا این قصه است. ولی من واقعش یکی دو سال واقعا زمان میبره در مورد بعضی از بچه‌هایی که میان انقدر این سخت هضمش که آقا همون کسانی که فکر میکنه این حرف درستی میزنم اینو باید بفهمن دیگه. واقعا پیروان این قصه در جامعه هم هستن. آره ببین ما یا مسئولیت داریم نسبت به، یعنی میگیم آقا این گروه وجود دارد، ممکنه کسی بگه آقا این گروه وجود نداره، خب وجود نداره که همه چی حل میشه. اگر وجود داره یه راه حلی میخواد. خب اینو دیدی؟ یعنی اینو دیدی که اون بخش از جامعه بفهمه این قصه است؟ ببین نیا کن شما اگر کسی کارکرد دوگانه داره ها، یعنی ممکنه حالا راه روش جدیدم توی گفتگو با عوام یاد بگیره برای اینکه سرکوب بکنه نظرات مخالفو. من بگم این عنوان تریبون دادن به اینا خیلی ها میگن به ما، مثل اون بود میگه خط قرمز گفتگوی شما چیه؟ میگه شما به این دیدگاه تریبون دادید. من خیلی به این فکر میکنم. حالا مثلا هر کسی شبانه روز به یه چیزی فکر میکنه دیگه، منم به این چیزا فکر میکنم. مثلا شما میری یه کسی که ممکنه قدرت هم داشته باشه میگه شما چرا به این تریبون دادی؟ خوش تریبون داره که. آره. میگه چرا به این تریبون دادی؟ بعد میگه اونو چرا آوردی که اونو بزنی؟ ببین اون برنامه‌ای که دوست نداره رو میگه تریبون دادی، اون یکی برنامه رو که از یه جهت دیگه ای دوست نداره میگه اونو آورد.
خب من بهش میگم که خب تو چرا نمیگی که من به اونی که تو میگی بخواستی بزنیش به اون تریبون دادم، به یکی نقد کردم، این یکی رو نقد کردم. آقا واقعیتش اینه که گفتگو دوورش عین همه، هم تریبون هم نقده. ببین هیچ کاریش نمیشه کرد. زیر بار توضیح دادن، استدلال آوردن ویژه برای تریبون بخوای بری، میریزن خفت میکنن. یعنی شما میگی آقا این فرد کارشناس نیست، من نیاوردم. خیلی هم ممکنه درستم باشه. یعنی 99% عقلا به شما بگن کار درستی کردی. یه گروه دیگه میاد میگه پس به اونم تریبون نده، اونم از نظر من کارشناس نیست. به محض اینکه شما بخوای اثبات کنی که اون کارشناسه، بهت میگن تو داری سوگیری داری، جهتگیری داری. راه حلش چیه؟ ببین من واقعش به این نتیجه رسیدم. گفتم ما از کسانی دعوت کنیم. من این ملاحظه‌ای که گفتی رو اول اینو بگم قبول دارم که آقا اگر کسی موضع حادی میگیره و خیلی هم روش زیاده خب این تو گفتگوهای سخت باید بشینه. گفتگوی آسون نداریم. ما خیلی از افراد رو تو گفتگوی آسون دعوت میکنیم چون کارشناسن. میگیم بیایم مکمل هم دیگه باش. اما کسی که موضع استثنایی داره، این باید تو گفتگوی سخت بشینه. تلاش کردیم اینو اجرا بکنیم. ممکنه ایراداتی توش باشه. اما دوباره اون جمله رو تکرار بکنم، احساس میکنم اگه مسئولانه با قضیه برخورد بکنیم خیلی سخته قبول کردن این، ولی شما باید میکروفونتو بگردونی به اونم بدی. ببین برای من قابل درکه و میفهمم، یعنی کاملا اینو درک میکنم که واقعیت اینه که شاید بخش از تصمیمات تاثیرگذار تو کشور حتی توسط افرادی گرفته میشه که پیرو همون قصه هان، یا همون قصه ها رو تولید میکنن، یا همون قصه ها رو ترویج میکنن، یا اون آدما اصلا میان که اون قصه ها رو تعریف بکنن. اصلا میفهمم اینو و میفهمم که دنبال کننده دارن، میفهمم که بخشی از جامعه این مدلی فکر میکنه، یا بخشی از ساختار دلش میخواد که بخشی از حاکمیت اینجوری فکر بکنه، بنابراین خب آدماش رو هم دارن. و اینکه چقدر توضیح پذیره از جانب یک رسانه که این متخصص کارشناس هست یا اون یکی نیست، کاملا همراه هم با چیزی که میگی. خیلی جای سختی نشستیم خلاصش. میدونم خیلی کار سختیه، به خاطر اینکه شما به هر حال داری با آدمایی صحبت میکنی و گفتگو میکنی که قاعدتاً از لحاظ فکری نزاع هم دارن با هم، و حتی این دوتا رو بشونی روبروی هم که با هم گفتگو کنن، حالا شاه میبخشه وزیر نمیبخشه، مخاطبانشون حاضر نیستن که این رو بپذیرن که آقای طرف مقابل فلان. حالا به هر حال یه چارچوبی هم به زعم من اون پشت باید باشه که دیگه یه جای دیگه نه دیگه. نه. یه جای دیگه. شما بلک لیست دارید ان شاءالله واسه دعوت از مهمون یا نه؟ ببین بلک لیست بخش بزرگیش روانیه. روانی میگم منظورم آدم روان نژند نیستا، کسی که خصوصیت‌های روانیش اجازه نمیده که فرم گفتگو رو رعایت بکنه. ممکنه که نماینده مجلس باشه، ممکنه اقتصاددان باشه، ممکنه که کارشناس رسانه باشه، هر تیپی ممکنه باشه. اما برای اینکه چجوری میتونیم با کمترین آسیب اون مشکلی که گفتم رو براش راه حل پیدا کنیم، یعنی گروه‌های اجتماعی هستن با دیدگاه‌های ویژه، ما تلاش کردیم، یعنی اینو به صورت دائمی هم این کار رو انجام میدیم که یه پایشی بکنیم، آدمایی که اینها به عنوان در واقع لیدرهای فکری بخشای مختلف شناسایی میشن، اینا رو پیدا بکنیم، آدمایی که دائما آدمای استانداردتری هستن، استاندارد در بیان، استاندارد در استدلال کردن و خصوصیات روانی و چیزایی دیگه، دائم اینا رو بذاریم بالا. مادامی که یعنی ما دائما میریم سراغ اون اولیه نشه میریم سراغ دومیه نشه میریم سراغ سومیه. امیدوارم هستیم که مجبور نشیم آدمایی که دچار اختلالات مثلا یعنی روان پایداری ندارن و دعوت بکنیم. تلاشمون این بوده. البته اونم برای بخشی متد جذب مخاطب هم هستون. اون
بله. اون فراز و فرودها یه وقتا بهتر از من میدونی که اتفاق میفته، ولی خب برخی هم عوارض بلند مدت خوبی نداره. بله. حالا شده گفتگوی ضبط کنی، پخش کنی و بعد از پخشش احساس بکنی که عجب اشتباهی کردم که پخشش کردم؟ آره. خطرناک به نظر میرسیده یا نه؟ به نظر ببین نه. بعضی از گفتگوهای ما خیلی گفتگوامون خط قرمزی بودن. مثلا مدل‌های مختلفشو بهت بگم. وقت دارین؟ چرا که نداریم، نشستم بشنوم. ببین مدلایی بودن که خیلی با خط قرمز خیلی بازی کردن و من واقعا شده که مثلا شب خوابیدم هر یه بار از خواب پریدم از شدت استرس. این زیاد پیش اومد. قبل پخش یا بعد اینکه دادی رفت؟ پخش. از قبل پخش که استرس داری شما، به خود برنامه که شما ذهنت مشغول میشه، بعد میخوای تیزر رو بزنی، نمیدونی تیزر رو کجاشو بذاری، چجوری در واقع چیز بکنی، تو چه سطح تنظیم کنی، و بعد پخشم ببین شروع میکنن دیگه. یعنی خب دیگه قبل اینکه بیاد وسایل نداشته باشی که ضبط بکنی، وسایل جمع بکنید ببرید اینجا دفن کنید. ببین ما با دوره‌هایی بوده، حالا کسی آزاد و دنبال بکنه، گفتگوهای مهم که میاد بیرون اصطلاحاً اون بازی پرونده سازی هم شروع میشه دیگه. بله. این همون اون سوالی که شما پرسیدی خودش بخشی از بازی پرونده سازی دیگه. بله. چقدرم علاقه‌مندن از لندن برای شما پرونده سازی کنن. نه مدل‌های مختلفش بوده، تیپ‌های مختلفش بوده. البته خب در واقع همیشه لندن لطف زیادی داره و آره به ما یه بار میگفتن که اینا خیلی عجیب بود برای من. این شما به یه رسانه‌ای که تو ایران داره فعالیت میکنه بهش بگی که این نفوذی موساد در تهرانه، چه اتفاقی ممکنه بیفته؟ و مثلا یه خورده بگذره ببینی مثلا یه راه دیگه، مثلا نفوذی فلان دستگاه حاکمیتی، یعنی انواع روش‌های مختلف. و خب اگه من بخوام بگم برنامه‌های بوده به خاطر اینکه به لحاظ خط قرمزها خیلی حاد بودن. حتی ما واقعا روی مسئولیت پذیری برنامه رو ترتیب دادیم، احساس کردیم مردم با هم گفتگو کنن راه بهتریه برای پیدا کردن یه راه حل و الان هم موقعشه باید با هم گفتگو بکنن. به نظر میاد فضا برای اون بستی که میگفتی فراهم، یعنی واقعا دیگه مردم میگن آقا باید این 5 تا سوال رو باید در موردش گفتگو کرد خیلی سریع. شما این کارو نکنی، مثلا رسانه باید بگه آقا من اگر این شرایط اینطوری بود باید این کارو بکنم، اگه نه باید بده عذرخواهی بکنه بگه آقا من یه نقصی تو کارم هست. تو این موارد بوده، تو اون مواردی که آدمای در واقع ما چی بگیم مثلا شبه علم بهشون بگیم، چی بگیم، واقعا بعضیشون بوده من خیلی خجالت کشیدم. یعنی اینجوری در نظر بگیم من به دلیل وسواس‌های نظری رشته‌ای که انتخاب دیدم کردم و تعجبم کرده بودم اتفاقا منم که چرا رشته‌ای که انتخاب کردم فلسفه است، بعد طرف اصلا جواب مرتبط به سوال من نمیده. یعنی اصلا در واقع توی یه بازی دیگه توی پاسخهایی بوده که تو برنامه رسما سودو ساینس بوده. بله. و این برای من خیلی عجیب بود که از آزاد پخش شد. آره ولی ما هم بعدش ببین خیلی میشینیم فکر میکنیم که کار درستی کردیم، کار غلطی کردیم. این واقعا اینجوریه، تیمای اینجوری ممکنه مثلا در موردشون بالاخره نقد و داوری اینا زیاد بشه، ولی 7-8 تا آدم معمولی ان دیگه، میشینه فکر میکنه میگه آقا من الان این کارو کنم، ویژگی مثبتش اینه که خب آقا به یه بخشی میگم آقا این داره واقعا حرف سبکی میزنه. از اون طرف هم شخصیت ما اصلا بیایم جلوی این یارو بشینیم چی بگیم آخه، خجالت میکشه آدم. تو اینا هم بوده، من خیلی شرمنده شدم واقعا. اصلا یکیشون دوره بود که من کمتر می اومدم سر کار، درگیر کالای رساله‌ام بودم، واقعا 1 هفته من نتونستم رو رساله‌ام کار کنم، انقدر خجالت کشیدم از این موضوع. من رساله‌ام رو کانت بود، بعد روی بخش خیلی روی چیزش هم در واقع رو حسیات استعلایی، حالا کسایی که کار بکنن خیلی ظرافت داره.
داشتم نگاه می‌کردم گفتم اینو ببین. اینو چی؟ ببین که پخشش هم کردم. این چی بود؟ ولی از اون ورم میگم ببین یه چیزی، ببین کار علوم انسانی یه چیزی داره، یه پوز روشنفکری داره که آدم باش پرستیژ پیدا بکنه. این خیلی تله بزرگیه. آقا جامعه‌مونه. جامعه ما متاسفانه یه وجه منفیش همینه. چی کار میخوای بکنی؟ میتونی پرستیژ خودتو حفظ کنی بگی من اصلا به اینا نزدیک نمیشم. خب چی؟ همونا میان میخورنت. اصلا تغییری حداقل رخ نمیده دیگه. شده برنامه ضبط بکنی و دفنش کنی، اصلا کلا پخشش نکنی؟ نه، با تأخیر بوده. هنوز برنامه‌ای هم هست که ما منتشر نکردیم. ولی برنامه‌ای که کاملا ضبط بکنی و هیچ وقت پخش نکنی نداشتی؟ ببین برنامه ناقص بوده. یه دونه برنامه ناقص هست. ما یه پروتکلی داریم. میگیم اگه برنامه به انتها رسید باید منتشر شه، مگر اینکه سه ضلع داستان بگن منتشر نشه. ما مهمون اول، مهمون دوم. برنامه ولی اگر ناقص باشه، برای اینکه منتشر بشه سه ضلع ماجرا باید بگن ناقص منتشر بشه. یعنی به جنجال کشیده شده برنامه دیگه، فوش دادن به هم دیگه، رفتن بیرون دیگه. آره. و برای اینکه برنامه پخش نشه هر سه ضلع با هم باید تصمیم بگیرن بگن که پخش بشود. یعنی فرض اینه که نشود. ببین برنامه کامل فرض اینه که بشود. یعنی یه نفر بگه من راضی نیستم، میگم خب همون سوالم همین بود. آره. برنامه کامل یه سایدش بگه من پرفورمنسم مثلا خوب نبود اینو پخش نکنید. خب دیگه همینه دیگه، چیکار کنم؟ مثلا فوتبال بازی کردیم ما این دفعه پرفورمنس خوب نقاب گل خوردی، بار دفعه بعد ریلیز فرم میگیرین؟ نه. ولی برنامه ناقص دقیقاً برعکس اینه. فرض بر اینه که منتشر نشه مگر اینکه هر سه ضلع بگن منتشر بشه. ولی فقط هم یه برنامه اینطوره. من برنامه داشتم ولی ضبط کردم پخش نکردم به خاطر کیفیتش. رد نشستم ادیت شده نگاه کردم گفتم من دقیقاً چی به کی دارم ارائه میدم، این چی الان؟ آره ببین میدونی چیه ماجرا؟ واسه آزاد خیلی این کار راحت نیست. شما فرض کنید یه گفتگوی کاملی ضبط کنی. من یه بار به 2 نفر زنگ زدم گفتم خواهش میکنم این گفتگو رو پخش نکنیم. خیلی برنامه بدی بود. شما جای گفتگو کرده بودی؟ نه یعنی یه گفتگویی بود که 2 تا مهمان داشت و من بهشون زنگ زدم ازشون خواهش کردم که این برنامه رو پخش نکنیم. نکنید. من درست نکنیم. آره. ما پخشش نکنیم. هر سه ضلع رو راضی کنی. خب آره من خودم که راضی بودم. یعنی مثلا من برنامه که تموم شد دیدم همه پشت چیز اینجوریه. بابا اینا چی بودن اصلا؟ حالا واسه یکی بگه نه من خوب بودم پخشش کن. آره یعنی دلیلش این بود که اونی که ضعیف‌تر بود فکر می‌کرد خیلی خوب ظاهر شده و اون در واقع راضی نشد که برنامه منتشر نشه. و شما اگه تو این لحظات منتشر نکنی، اون میره تو سوشال مدیاش مثلا میگه که من زدم فلانی رو لطه پار کردم مثلا. واقعا شأن مهمونای ما 99% از این عبارات بالاتره. ولی فرض کنید آقا من چیز کردم و اینا به خاطر اینکه طرفدار اون بودن منتشر نکردن برنامه کامل از جانب آزاد خیلی باعث ایجاد سوء تفاهم میشه. به خاطر همین برنامه‌ای که هماهنگ شد اومدن نشستن دیگه ما باید فرض رو بر انتشار بذاریم. آره. بنابراین من فکر می‌کنم اولویتت خیلی بر اینه که لایو برنامه نذاری، درسته؟ نه ما اتفاقا دوست داریم لایو بذاریم برنامه. ولی با مهمونای سیف‌تری که قبلا دعوت کردی یا میتونی تخمین مثلا اگه همچی اتفاقی بیفته توش دیگه رفته تموم شده دیگه چیکارش ببین به یه تجربه رسیدیم دیگه. یه سری آدما بد گفتگو میکنن، محترمانه نیست رفتارشون رو دعوت نمیکنیم. کسی محترمانه بحث خودشون هم میدونن، خیلی هم دوست دارن. خیلی از کسایی که اتهامم میزنن از همونایی هن که دوست داشتن باشن ولی دعوت نمیکنیم. مخاطب از ما خیلی ناراحت میشه، به صراحت مینویسه میگه ما انتظارمون از آزاد این نبود. واقعا گرون تمام میشه برای ما. یه دونه برنامه بود فکر میکنم هلوش 4 ساعته. فاجعه است. دیدم دیگه فکر کنم یه جوری گفتم معلوم شد چیه. فاجعه است. هیچ کاری نمیتونستیم بکنیم. موضوعی بوده که دلتون بخواد تو آزاد صحبت بکنید و هنوز صحبت نکردید؟ آره زیاده.
دوست داری بیان کنیش؟ ببین یه ترکیبایی از آدما هست خیلی خوبه، خیلی خوبه. این برنامه‌های خوب آزاد بعضیاشون هست 4-5 ماه مذاکره پشتشه. من یادم اون پادکست کار نکن که رفته بودم بهش گفتم یه گفتگو خیلی خوب که در واقع گفتگوهای سروش و علی دوست بود. 3 قسمت گفتگوهای سروش و علی دوست. اون 6 ماه مذاکره اون کار زمان برد. عبدالکریم سروش اولین بار بود بله گفتگو میکرد، طرف مقابلش همینطور شخص مهمی بود و مشابه اونا، یعنی تو حوزه‌ای که حوزه علاقه‌مندی خودم هست، تو بعضی از موضوعات الهیاتی بعضی از برنامه هست داریم پیگیری میکنیم، واقعا استثنایی هن. اگه بشه خیلی خوبه. یه چیزی که در مورد گفتگوها هست، مثلا آدم ها فکر میکنه مثلا شما یه گوشی رو ور میداری زنگ میزنی میگی آقای ایکس مثلا میای یا خانم مثلا وای شما تشریف میارید. اولا شما همون شماره رو بخوای پیدا بکنی تو بعضی از موارد ممکنه 2-3 هفته تا 1 ماه شما درگیر باشی. بعد افراد که افراد مؤثری باشن معمولا داده هاشون رو بدون واسطه از یه شخص ثالث نمیگیرن. یعنی یه مکانیزمایی دارن که اعتماد کنن، قبول کنن، بخونن. شما یه طرحی میدی، پیشنهادی میدی، اون طرح رفت و برگشت میشه. و آره یه سری گفتگوهای و بحثای الهیاتی هست من خیلی دوست دارم اتفاق بیفته. یه سری بحثا حوزه سیاست خارجی هست، کارهای خیلی آوانگاردیه، من اونا رو دوست دارم اتفاق بیفته. پاسخ نده اگه دوست نداشتی، ولی کسی هست که دلت بخواد باش گفتگو بکنی و نکرده باشی و نشده باشه؟ توی گفتگوهامون حاضر باشن یا من باهاش گفتگو بکنم؟ توی گفتگوهاتون حاضر باشه یا خودت باش گفت، یعنی برات مهم باشه که روی صندلی آزاد بشینه. ندارم آره. پس بنابراین این معنی باشه که توی گفتگو آره روی صندلی آزاد داشته باشیش. ببین ما یه سری موضوعات ملی داریم. این موضوعات باید بیان دو طرفش یه جوری تو دادگاه افکار عمومی بیان بگن چی بوده چی نبوده. من خیلی دوست دارم اینا تو آزاد اتفاق بیفته. مثلا شاید توی ابعاد کوچیکترش مثلا گفتگوی آقای نیلی و آقای خاندوزی در مورد اقتصاد دوره آقای رئیسی چقدر عجیب بود. بله این چقدر عجیب بود. خیلی عجیب. واکنش هم بابتش گرفتین درسته؟ آره. از همونا که به فضای باز و بسته من بود. آره. ببین گفتگوهای تعیین کننده ایه دیگه. یعنی ممکنه که پرونده یه سری از موضوعات رو ببنده. گفتگو مهم باشه خیلی موثره. آره ببین مثلا من یه سری بحثای سیاست خارجی که از 2 دهه کشور درگیرشه، اینا رو من فکر میکنم آدما باید بیان گفتگو بکنن برای تاریخ. و اگه عجیبم این چیه، اینکه به هر حال چه بیان چه حداقل بیان حرف بزنن. شما نیاین تاریخ داری داوری میشی. تاریخ داوریت میکنه. تاریخ داوری میکنه که چه بلایی به سر کشور اومده تو این 2 دهه. و حداقل بیا بگو چی فکر میکردی. آره. پرونده‌های مختلف سیاست خارجی هست، قراردادهای مختلف، توافقهای مختلف که خیلی محل اختلافن و فکر کنم یه روزی میان. امیدوارم اون روزی نباشه که دیگه از فایده نداشته محل تاثیر آره دیگه، یعنی از محل اعراب دیگه نباشن دیگه فقط داره میاد الان برای توجیهشون. سرگذشت این موضوعی که داری راجع به این بحران 2 دهه‌ای میگی، فرقی نمیکنه که ایرانی باشی که کجای عالم زندگی میکنی مهدی، گیری باش. بله. یعنی من ایران زندگی نمیکنم، اسیرم با این موضوع.
فرقی نمیکنه پول از کجا تو حساب من میاد، من میخوام به کی بدم، چه غلطی میخوام، هر کاری میخوام بکنم، وقتی پاسپورت من مال ایرانه من مسئله دارم و این فرقی نمیکنه من تو ایران دارم درگیر تبعات اقتصادی این فاجعه الان، زیست بومم به این وضعیت کشیده شده، یا نه اصلا دارم اونور دنیا توی نقطه‌ای در آسایش و آرامش زندگی میکنم ولی کماکان من ایرانیم. بله. و شما منو تحت تاثیر قرار دادی و یه روز باید یکی بیاد واقعا راجع به این موضوعات صحبت بکنه که این چه بلایی بود. 2 تا پرسش دیگه هم ازت دارم و من پرسشام تموم میشه. فرض کن فقط یه انتخاب داری بین این 2 تا، بین آزادی و برابری کدوم انتخاب میکنی؟ آزادی. و باز بین این 2 تا هم یک انتخاب داشته باشی، دموکراسی در جامعه‌ای که خیلی آگاه نیست و یا یک دیکتاتور خردمند؟ دموکراسی. 1 نفر رو هم به فیوز دعوت کن. اگه میخوای نقدش کنی میلاد دخانچی بد نیست. میلاد دخانچی. ارتباط دارین شما؟ آره. اگه زحمتشم بکشی، البته دعوتتون میکنیم، امیدوارم که بپذیرید رو صندلی فیوز بنشینید، حتما که گفتگوی جذابی میشه. راجع به خیلی مسائل دیگه هم دلم میخواست باهات صحبت بکنم، البته که میدونم کسالت داری، خیلی به من لطف کردی که اومدی، به ویژه در رابطه با استقلال مالی رسانه و این حرفا که میدونم بسیار صحبت کردی ولی خیلی مهمه که چقدر یک رسانه از سمت مخاطبش حمایت بشه که بتونه استقلالش رو حفظ بکنه و مجبور به سوگیری نباشه، چون لاجرم این اتفاق میفته. و سوالای متعددی ازت پرسیدم، مسائل متعدد دیگری هم هست که خیلی دلم میخواد بپرسم ولی میدونم که فکر کنم تا همین الان بیش از 2 ساعت گفتگومون زمان برده. نه خواهش می‌کنم. اگه موضوعی هست بین همه این موضوعات که فکر میکنی من راجبش سوالی نپرسیدم و خودت برات اولویته که راجبش صحبتی بکنی، من میشنوم. ببین اولویت نیست ولی یه چیزی رو که دوست دارم بگم اینه که یه بار یه بنده خدایی به من گفتش که این کار رو اگه مثلا برگردی 10 سال 12 سال پیش شروع میکنی یا نه. من اون موقع گفتم شروع نمی کنم. الانم داشتم تو راه می اومدم گفتم الان اگه یکی دوباره ازت بپرسه چی میگی؟ برای همین نپرسیدم که قبلا پاسخ داده بودی. چون این سوال ثابت هم از همه میپرسم. آره داشتم فکر میکنم الانم میگم شروع نمی کنم. داشتم فکر میکنم شبیه چه رویدادی و در صورتی که دارم ادامه میدم خیلی هم با زندگیم گره خورده و واقعا هم هزینه روانی، یعنی زندگی داره خرج، این زندگی خرج شدنم لزوما فردی نیست، شاید بیش از من مثلا همسرم و بچه‌هام و اینا دارن خرج این کارو میدن چون خرج روانیش خیلی بالاست. چون ممکنه مخاطبم ندونه، من اتفاقا تاکید موکد رو این صحبتت بکنم، تولید کانتنت گفتگو محور و دغدغه‌مند مدون زندگی رو نابود میکنه. زندگی رو نابود میکنه. واقعا نابود میکنه. اون اوایل که ما کار آزادو شروع کرده بودیم مثلا 10 سال پیش، من تو حیاتم طالبی داشتم، بادمجون داشتم، فلفل للمه‌ای داشتم و عصرا من اینا رو آب میدادم، بعد کوداشون منظم بود. الان خاک داری فکر کنم. بعد چند وقت پیش من داشتم فکر می‌کردم اصلا چه جوری بود من عصر روز خونمون رو میدیدم، یعنی عصری که خورشید هست هنوز. من مثلا معمولا ساعت 11 شب 12 شب 10 شب اینا میرسم خونه که امشب دیرتر هم خواهد شد. آره نه مثل همیشه است. داره 12 میشه. آره. و واقعا خیلی از بچهای ما هم دیرتر از من میرن یعنی اینا فقط خاص من نیست و شما میدونی هرچی هم رسانه بزرگتر هم بشه فشارها افزایش پیدا میکنه. این فشارها هم که افزایش پیدا میکنه اولین جا رو روانه. باشه فکر کنم شبیه کدوم پدیده تو زندگیه که اولش شما میگه اوه چه کاره، خیلی شبیه بچه دار شدنه. شما متأهلی؟
درسته؟ بله. بچه هم داری؟ خیر، نداری. من 2 دختر دارم. زنده باشه. سلامت. مثلا من یادم اون اوایلش یعنی شما میخوای تشویق تو کنن که بچه دار بشی، شبیهش بکنین که آقا من میخوام یه کار مستقل خودم میخوام انجام بدم با این دغدغه ها، با این ارزش ها. مثلا به شما میگن مثلا پدر شما، مادر شما، پدر خانم شما، مادر مثلا بچه شیرینه فلانه. اولین باری که بچه مریض بشه شما دیگه اصلا دیگه زندگی رو فراموش میکنی و هی سوال از خودت میپرسی که با اینکه بچه رو دوست داری، هیچ وقت نمیشه حتی به اینم فکر کرد که نباشه، ولی میگید من تحمل این همه فشار رو داشتم یا نه. واقعش فکر میکنم که اینا آدما باید برای اینکه هیچ وقت کسی از کاری برداشته واقعا اسم موفقیت روی کاری نذاره. این اسم خیلی اسم بدیه، من خیلی خوشم نمیاد. که واقعا آدما باید به صراحت بگن که خیلی اوقات 99% یک کار سختی و تلخیه. مثلا یه نمونهش همین، مثلا ما اخیر مصاحبه تاکر کارلسون با پزشکیان که اتفاق افتاد، واقعا یه چیزی هولوش مثلا فرض کن 6 ماه 8 ماه سختیه، همش هم سختیه. آدما بدونن ما با در واقع چیز ساده ای مواجه نیستیم و خواهش هم میکنیم که آدما تو همین چارچوب با لحاظ این نکته، با در نظر گرفتن این همدلی نسبت به همه سختی های این کارا که خصوصا اگه مستقل هم باشه به لحاظ اقتصادی و جهات دیگه خیلی بدتر هم میشه، اینجوری داوریش بکنن. همین. نگران داوری هستی پس؟ نگران داوری؟ آره بالاخره چرا نباشه آدم. ببین یه رسانه نگرانی از این بابت که ما توی موقعیت خطرناکی هستیم نه نیست. خدا رو شکر خیلی بهمون اعتماد دارن مردم. ولی همیشه این نکته رو بالاخره دقت میکنیم. یعنی دوست داریم صادقانه با آدما صحبت بکنیم، بگیم که ما رو توی این شرایط داوری بکنید. من نسبت به این موضوع حساس هستم. یعنی نسبت به این که رسانم چه شکلی داوری میشه، نسبت به این که اون اهدافی که براش مد نظر گرفتم تیک میخوره یا نه، یکی وقتی مخاطب متوجه کاری که میخوام بکنم میشه یا نه، اینکه سوء برداشت میکنه یا نه. ولی به نتیجه رسیدم که میتونم تلاش بکنم براش که روشن‌تر باشه ها. اتفاقا چقدر خوب شد که اینو گفتی، برای همین گفتم واقعا برات مهم هست، چون من از این ادا خیلی بدم میاد که کسی رو نباید قضاوت کنم چون میکنم. واقعیتش پس ذهنم این کارو میکنه چه من بخوام چه نخوام. احتمالاً برای همینه. حالا فرقمون تو اینه که بیانش میکنیم یا نه، اینکه چقدر دیتا داریم برای قضاوت، چقدر دقیق قضاوت میکنیم یا نه. حالا میکنیم دیگه. بنابراین از این ادا هم خوشم نمیاد که بگم برای مهم نیست که بقیه نسبت به من چی فکر میکنن یا نسبت به رسانه. به نظر من کسی به این نقطه برسه کمی خطرناکه. آره خطرناکه. ولی دیگه اینم پذیرفتم که راه باریک عدم راه گرانباران نیست. هرچه داری همه انداخته میباید رفت. بگو در انتهاف میکنم صاحبم بودم یه گیرم که قمار از همه عالم بردی، دست آخر همه را باخته میباید رفت. بنابراین خودم قانع کردم راجع به این که احتمالاً تو این قماره هم یه جاهای پیروز نباشم، تو گفتگوها پیروز نه، تو گفتگوها بله. تو این که مخاطب هدف اون گفتگو رو درک بکنه یا نه. ولی ببین من میگم یه خوششانسی البته تولید کننده‌های کانتنت بلند دارن که مخاطبای بسیار عاقل خوبی دارن، صبورتری دارن. آره. این خیلی خوششانسیه. کسایی که تو حوزه‌های دیگه کار میکنن لابد از این خوششانسی‌ها خیلی ندارن. به خاطر همینم من در مجموع فکر میکنم که به نحوی بالاخره صحبت کردن و گپ زدن و ارتباط گرفتن و اینا حتما کمک کننده است. آدم‌ها در مجموع ارتباط مثبتی میگیرن. ما حداقل تجربه‌ام تو آزاد اینجوری بوده، فکر می‌کنم شما تجربه همین بوده. سپاس از مهرت که دعوتمو پذیرفتی. به فیوز خیلی برام ارزشمند بود. خیلی دلم می‌خواست که با هم گفتگو کنیم، چون داری به هر حال کار فکری مهمی انجام میدی و امیدوارم که یه روزی مدیوم رسمی تری پیدا بکنه. اگر رسانه از این
از این بندها آزاد بشه تو کشور که مخاطب عمومی‌تری داشته باشه، حداقل شرایط اینترنت سر و سامانی پیدا بکنه که همه داریم آزار می‌بینیم ازش، که بشه این گفتگوها به دست تعداد بیشتری از مخاطبان برسه، حداقل راحت‌تر برسه. چون به هر حال منم گفتگوهای آزاد رو می‌بینم، همونقدر که من می‌فهمم که ما خودمون دغدغه کیفیت داریم که با کول بکنیم بیایم ایران گفتگوامون رو آنلاین ضبط نکنیم، میفهمم که آزادم این دغدغه رو داره. و وقتی که اومدم ایران این بار، مخصوصا این بار، اینو من با تأکید میگم، این بار متوجه شدم که ما آب در هاون میکوبیم اونجا. ما گفتگوامون رو با بدبختی 4K ضبط کن 4K پخش، اصلا کسی نمیتونه اینجا درست 4K ببینه اونو. ما داریم برای کی تولید میکنیم من نمیدونم. ما این وضعیت اینترنتی که بعد از VPN هم بگذره، که امیدوارم به اون نقطه‌ای که در دوردست ها متصوری برای آزاد بهش برسین. بازم ازت سپاسگزاری میکنم که اینقدر باز بودی برای پاسخ به سوالات. خواهش میکنم، ممنون که دعوت کردی. سپاس از مهرت. فیوز هفته آینده رو هم از دست ندید. بدرود.